وقتی که تو خیلی کار میکنی، بعد دریم بزرگ داری، وقتی که تمام این چیزایی که تو یه روز واسط خیلی بزرگ بود، وقتی اونو تجربه میکنی دیگه واسط همه چی امکان پذیر میشه، دنیات بزرگتر میشه، آرزوات بزرگتر میشه. هیچ کس تو زندگیت نمیتونه بفهمه که تو چی کشیدی تا به اینجا برسی. دوریان هو وقتی میگی من یه برندم یعنی چی؟ تویی که گفتی من اومدم اینجا ببینم فشن چیه، چجوری کار میکنه، ما رو ببر واقعا ببینیم این اینداستری چجوری کار میکنه. اگر که از اون برندهای خیلی بزرگتر داری کپی میکنی که اونا اینقدر اکسس دارن به همه چی که میتونن خیلی خیلی در سطح بالاتر از تو بکنن، از اون طرف اونا که کریتیو ترن از تو میزنن جلوی. تو لوکال فکر میکنی؟ نه من لوکال فکر اصلا نمی‌کنم. چی کار کانادا داری مثلا تو دوره؟ اولا کانادا کشور خیلی دوریه به همه جای دنیا، شیپینگ و اینا خیلی داستانه. 100% تیمم کاناداییه، پروداکشنمون کاناداییه، برند کاناداییه. کلاه دیزاینری تو داری سرت میکنی یا کلاه بیزنسی تو داری سرت میکنی؟ چون اگه کلاه بیزنسی رو سرت کنی اون وقت نمیتونی بیای بگی هر کی میخواد بخرتش. اینجا جاییه که تو باید تصمیم بگیری دیگه. واسه اینکه این آدم بشی، این کار بشی، تو خیلی باید کار کنی، خودتو یه جورایی واقعا سکریفایس بکنی واسه اون. میدونی چیه؟ اون آدمی برنده است که تونسته تالنتش رو تبدیل کنه به بیزنس خیلی خوب. خیلی باید پوستت کلوف باشه بتونی زندگی کنی. من پوستم کلوف هست چون بالاخره ما هرچی باشه ایرانی. من همیشه میگم اگه من انرژی که واسه این کاری که واسه برندمو درست کنم واسه هر بیزنس دیگه گذاشته بودم، الان مثلا فکر کنم 10 برابر این پول در میآوردم. اصلا فرض می‌کنم الان برات پول ریز بکنیم. منم همین امروز، یعنی قبل از اینکه تو الان می اینجا، من توی جلسه اینوستمنت بودم. باهاشون اینطوری بودم که ببین من اینجا حواسم باشه اینجوری وایس. خب موهام قریده است. قرینه سیاه یه طرف. تنها چیزی من موهام یه طرفش خیلی بیشتر نیست. نگاه می‌کنی اینجوری؟ نه خیلی هم منطقی اومد چیزی. من که اصلا تنها کاری که من تو زندگی میکنم اینه که سعی میکنم موهام قرینه نباشه. آخه من تو همش عکس میگیرم و اینا. یه وری باشه. اینم بیار جلو دهنت. دوریان رحیم زاده. دوریان هو. هوش یعنی که از هو کجا میاد؟ یعنی دوریان کیه؟ ببین هوش نه هوش من اینستاگرام و اسمم و دوریان اسممه. باید یه چیزی بهش اضافه میکردم که چون دوریان خالی نبود، یکی آردی داشتش، یه چیزی باید بهش اضافه میکردم و نمیدونم هو یه کلمه بود که اسم در واقع اینستاگرامم بود، دوریان هو. هنوز نه برند داشتم نه هیچی، یعنی فقط اسم اینستاگرامم. بعدش شروع که کردم کار روی سوشال مدیا، خیلی تو ظرف مدت خیلی کمی اسم من از دوریان هو داشتم پرس میگرفتم توی مجله‌های مختلف، با اون اسم شناخته میشدم. نه ولی باحاله به نظر من، یونیکه. یعنی آره الان که خیلی خودم دوست دارمش، اصلا خودم بدون اون دیگه انگار نه که نشناسم، ولی خیلی منو متمایز کرده بقیه، احساس میکنم اسم. آره و تو یه بک‌گراندی هم، چون به خاطر اینکه بیشتر طرحی که من داشتم تو کالکشن نگاه می‌کردم خیلی اینسپایرد با طراحی ایرانی که حالا شاید به خاطر اون بک‌گراندی که پدرت توی راگ و فرش و اینا بوده و اون کالکشنی که هم طرحاش مثلا اون آف کورتی که اون خیلی باحاله. ولی اصلا چی شد که تو رفتی سمت یه همچین چیزی؟ یعنی از چند وقت پیش تو دوریان رو شروع کردی؟ ببین من دوریان هو رو از یه جورایی 2016 که اومدم کانادا، مثلا 2015 اومدم کانادا، بعد یک سال خیلی اصلا کالچر شاک بودم، سرما اذیتم میکرد، واسم عجیب بود کانادا با اینکه خیلی قبلا مسافر رفتم، دیپرس شدم خیلی زیاد. این 10 سال پیش خیلی هم یعنی آره. بزرگ چک گرفته بودی دیگه. آره توی ترکیه مدرسه رفته بودم، اومدم اینجا بعد 10 سال که اقامت کانادا گرفتم با خانوادم. بعد خیلی سال سختی بود، بعد شروع کردم ورزش کردم خیلی زیاد، یعنی به حالت وحشتناک اکستریم، بعد این تنها چیزی بود که کمک میکرد من خیلی دیپرس نشم. بعد شروع کردم خیلی ارگانیک بدون هیچ بک‌گراندی همینطوری روی اینستاگرام
استایلم و عکساشو گذاشتم، شروع کردم پست کردن. بعد اون برای من کلی در باز کرد. یعنی من به عنوان مثلا کسی که استایل متفاوتی دارم، اما سالهای اول یه فرصتای خیلی باحالی رو بهم داد و من به این فکر افتادم که اوکی، اگر که مثلا من استایلم داره اینقدر توجه میگیره، ببین اگه مثلا من کلی زحمت بکشم، کار بکنم، همه کارهایی که دوست داشتم مثلا یه عمر بکنم تو ایران، و اگه بکنم چی میشه. و بعدم میموندم چندین سال، با اینکه خیلی هم سخت بود اولش اومدم به کانادا، ولی گذاشتم پشتش و شروع کردم همین خیلی های پروداکشن تقریبا کانتنت درست کردم، ولی خب نه با باجت زیاد یا نه با پول زیاد، خیلی کریتیو بودم و این باعث شدش که اسم من همجوری شناخته شد. رفتم توی لیست بهترین مثلا 20 تا خوشتیپ ترین آدم تورنتو یا کانادا، توی مثلا روزنامه تورنتو لایف، توی خیلی روزنامه‌های لوکال اینجا به هم یه خیلی انرژی خوبی داشتم میدادن. ولی همیشه میخواستم که لباس درست کنم. یعنی پشن من از بچگی بودش که من دیزاینر بشم و یه برندی درست بکنم در سطح بین‌المللی. یعنی من از 5 سالگیم تقریبا منیفست میکردم، خودم رو اینترویو میکردم به عنوان مثلا کسی که خیلی موفقه، داره فرهنگش رو نشون میده. مثلا بیژن رو میدیدم، بیژن خیلی رول مدل من بود، میدیدمش میگفتم نگاه کن توی بیورلی هیلز چقدر خفنه و خیلی اینسپایر میشدم و بچگی همش اینو میخواستم. یعنی همه حتی زندگی من اگه نگاه کنی، جرنیمو نگاه بکنی، همیشه با اینکه سخت بوده، قسمت سخت کارم بوده، ولی همیشه دوست داشتم داشته باشم و همینم باعث شدش که من اینجا به یه جایی رسیدم تو اون همون زمانی که داشتم حالا استایلم رو شیر میکردم روی اینستاگرام، خیلی اسمم داشت فیچر میشد جای مختلف، ولی همیشه دوست داشتم برم لباس درست کنم. اینجا هم نتونستم کار پیدا کنم. یعنی اینجا یه مشکل بزرگی که تو فشن هستش اینه که کار نیست، نیروی کارم نیست و خیلی همه چی خیلی خوب نیست در سطح بین‌المللی و خب این واسه یک کسی که تازه اومده اینجا، هیچ تجربه کاری کانادایی هم نداره، چیزی بود که هم ازم میخواستم. میگفتم بابا من مثلا 5 سال تو ایران کار کردم، 1 سال مثلا توی ترکیه بودم، ترکیه از نظرمون خیلی خوبه، حداقل فشن ویک خیلی خوبی داره. میگفتن نه، تجربه کانادایی نداری. و این باعث شد که من چندین سال همینجوری در به در دنبال کار، دنبال تجربه، میگفتم پول نمیخوام، فقط من بذاری من بیام ببینم چه خبره. اصلا انقدر نه میکنی. ولی آکادمیک تو ترکیه رفته بودی درسشو خونده بودی؟ آکادمیک درسم طراحی لباس رفتم خوندم توی مدرسه کانادایی که توی استانبول بودش و 3 سال اونجا زندگی کردم. یعنی خیلی هم دانشجو خوبی بودم چون خیلی دوست داشتم، واسم جالب بود. ولی اینجا نتونستم، با که من کانادا بود نتونستم هیچ کاری پیدا کنم، کاری که مثلا دوست داشتم. کارهای متفرقه میکردم. بعد خب همین سوشال میدیا رو مثلا فام بود، استایلم رو پست میکردم. ولی بعدش دیگه به یه جا رسیدم که اصلا دیگه خسته شده بودم دیگه. میگفتم ای بابا چرا هیچ چیزی نیست واسه من اینجا. یه تایمی هم بودش که زمانی هم بود که من میموندم چند سال تا اقامتمو بگیرم و تا همه کارهای چیزم اقامتم درست پیش بره. ولی دیگه آخرش یه روز با یکی داشتم حرف میزدم، با یه خانومی که مثل منتور بود، حالا نه منتور واسه من ولی سنش بیشتر بود، خودش یه راهی رفته بود، اینتریور دیزاینر بود، خیلی هم خفنه خانومه. اون بهم گفتش خب دوریان تو چرا اگر که اپورتونیتی نیستش چرا خودت واسه خودت درست نمی‌کنی؟ چرا مثلا چیزایی که میگی که اگه من داشته باشم این کارو میکنم اون کارو میکنم، چرا اینو خودت واسه خودت درست نمی‌کنی؟ بعد اون لحظه من گفتم
راست میگه دیگه. اگه دیگه من این همه بعد منم خیلی هم دیسیپلین دارم هم خیلی کار میکنم، یعنی آدم سمجم تو کار، مثلا میذارم پشتش اصلا انقدر فوکسم که فقط کار میکنم. ولی این حرفه انگار که یه جرقه بود تو من، گفتم پس اینو من همینو میرم، فقط همینو شروع میکنم، حالا خدا بزرگه دیگه ببینم چی میشه. ولی من نه بک‌گراند بیزنس دارم، نه توی مدرسه‌ای که من رفتم مثلا سنترال سن مارتین بهشون از نظر الان مثلا دانشگاه خوب فشن خیلی بهشون بیزنس یاد میدن، ولی مدرسه من مدرسه بیشتر آرت فشن، خیلی هم از سر و تهش هم زده بودن، خیلی مدرسه خیلی خوبی نبود، یعنی اونقدری که من باید یاد میگرفتم یاد نگرفتم، چون تمام معلمای اونجا از کبک میمدن، از مونترال میمدن، ما میگفتن مدرسه اینجا خیلی هتله، ما تو مونترال اینجوری نیستیم. ولی خب بچه‌ها مدرسه‌ای بودش که مدرسه پولی بود، کلی بچهای ترک اونجا بودن که اصلا واسهشون مهم نبود، فقط اومده بودن فشن بخونن، چون فشن خیلی رشته‌ایه که همه که از فکر میکنن خیلی راحته فشن بخونن. ولی خب دیگه کار زیاد اینا به ما میگفتن اینجوری نیست، توی استانبول خیلی ما از سر و تهش میزنیم. خب تجربه کار نداشتم، تجربه آکادمی خیلی بالا نداشتم، تجربه کاری هم زیاد نداشتم، چون هیچ اینجا که نتونستم واسه کسی کار بکنم و اینترنشیپ میخواستم برم ببینم. دنبال چه کاری بودی؟ ببین میخواستم برم ببینم یه برند اینجا چجوری داره میچرخه، چی کارا میکنن، چطور دارن بیزنسشون رام میکنن، چی تولید میکنن، چی میگن فن و حرف و فن. نه میدونم. حالا ما اینجا خیلی فارسی زیاد حرف نمیزنیم، من همه تیمم همه کلمه‌ای که تو میگی حالا میره تو بعضی موقع میخوای بگی ولی زیرو بمشو می‌خواستی در بیاری. آره میخواستم یاد بگیرم دیگه، واقعا یه تجربه خیلی ساده کار کردن توی محیط کاری که دارن لباس تولید میکنن. ولی خب دیگه شروع کردم و گذاشتم پشتش چندین سال و راضیم الان. یعنی توی جایی که هستم بعد از این همه کار کردن دیگه اگه نمیشد یه ذره واقعا عجیب بود. حالا در آوردی زیرو بمشو؟ ببین آره، ولی خیلی هم سعی کردم که مثلا یه کار جدید اینجا بکنم، یه کمکی بکنم، نه فقط حالا مثلا خودم ولی مثلا روی next generation اینجا یه تأثیری بتونم بذارم. ولی خیلی سخته، یعنی اصلا انقدر اینجا همه چی بسته است، انقدر مردم کانزرواتیون که خیلی سخته که تو بخوای یه تأثیری روی مردم کانادا داشته باشی. الان مثلا من بیشتر فروشم از آمریکاست، آنلاین شاپ من فروش زیادم از آمریکاست، از کانادا کمتره، خاطر اینکه کانادایی خیلی چیزا اصلا براشون مهم نیست توی لباس خریدن و این خب تأثیر میذاره روی کسی که داره برند کانادایی درست میکنه، توی کانادا تولید شده با کاست زیاد، فقط به خاطر اینکه میخواد یه برند موفق کانادایی داشته باشه، ولی مردمش مهم نیست براشون، نمیفهمن اصلا تو فشن نیستن، اصلا استایل نمیدونن چیه. بعدم هوای اینجا یه جوریه که خیلی اونطوری هم به آدما اجازه نمیده که درست لباس بپوشن. 8 ماه 9 ماه سال که زمستونی که واقعا زمستونه، یعنی سرما واقعا وحشتناکه. بقیه سالم دیگه مردم میخوان راحت بشن، بعدم عادت کردن به اون تنبلی لباس پوشیدنشون. آره دیگه افورد نمیکنن. اینو که میگیم ما چند بارم راجعش صحبت کردیم. من اتفاقا تو این سفری که رفتم دبی یه چیزی که خیلی برای من قابل توجه بود، اصلا خب کلا نورت امریکا و اینا یکم معروف به لید بک بودن و لش، حالا اصلا تو هر چیزی ها تو هر حوزه، یعنی مثلا ما تو کار کردن هم مثلا میگیم خیلی کانادایی‌ها لید بکن و مثلا یارو فقط میخواد مثلا بیاد تا 7-8 کارشو بکنه و بعد مثلا بره شب خونه بیرشو بزنه و بیفته رو مبل و تیوی رو روشن کنه و خیلی مثلا یه همچین برداشتی ازش بود. و بعد که من رفتم دبی و مثلا داشتیم راه میرفتیم و اینا، اصلا نحوه و نوع
لباس پوشیدن آدما همینطوری که 2 دقیقه یارو اومده مثلا یه 2 تا پرتقال بخره بره بالا از دم سوپر، اینقدر رستاپ و اینقدر خوشتیپ کردن یکم برای منم عجیب بود. یعنی مثلا اینجوری که بودین که من همین الان اینجا دارین راه میریم ملت چروک و موروک و اینا اومدن بیرون و مثلا خیلی به خودشون نرسیدن، خیلی هم کالچرالی اونطوری، همه با دمپایی و مثلا یه لباس مثلا پوشیده باشی دیگه لخ نباشی فقط. و متاسفانه برای من هم کانادا مثلا یه چیزی که من خیلی من خودم هم تو دنیایی که هستم احساس میکنم خیلی دوست دارم به کالچر نزدیک باشم، به نمیدونم به موزیک نزدیک باشم، به فرهنگ نزدیک باشم، به دیزاین نزدیک باشم و خیلی از این اسپکت‌ها رو کانادا بهت نمیده، به خاطر اینکه کانادا خب کشور کوچیکیه میدونی، یعنی از نظر جمعیتی نه از نظر مساحتی و جمعیتش از جمعیت کل ایالت کالیفرنیا کمتره. واسه همین سوال اینجا ایجاد میشه که تو که تا اینجا خودتو کشیدی و الان اومدی تورنتو، دیگه هواپیما سوار شدی 2 ساعت نیویورک دیگه، چرا اینجایی پس؟ الان که خیلی توی تقریبا از 2 سال گذشته خیلی من مسافرت زیاد میرم به خاطر کارم. الان هم یه جورایی نیویورک تقریبا بیشترین جایی که میرم به خاطر همین نزدیک بودنش. خیلی اصلا فکر میکنم من نیویورک زندگی میکنم ولی خب بیس من همه اینجاست. ولی خب اصلا حالا نیویورک هم جای خیلی سختیه، نیویورک هم جای راحت نیست. همه فکر میکنن نیویورک خیلی باید پوستت کلوف باشه بتونی زندگی کنی. من پوستم کلوف هست چون من خیلی تجربه‌های خیلی زیادی دارم از بچگی تا الان و خیلی زندگی بالا پایین زیادی داشتم. به خاطر همین میدونم نیویورک میتونم زندگی کنم، ولی آیا نیویورک به من اون چیزی که میخوام و میده نمیدونم. الان با وضعیت ترامپ بالاخره ما هرچی باشه ایرانی هر روز زندگیمون تغییر میکنه با وضعیت سیاسی دنیا. خب نمیدونم دیگه، یعنی الان دارم به نیویورک فکر میکنم، میرم خیلی زمان میذارم ولی نمیدونم الان چیکار میخوام بکنم، کجا برم اگه برم. آره دقیقاً میدونم چی میگی و این الان سوالی که فکر کنم تقریبا هر کسی که یه جورایی تو کاناداست و یا حتی تو اینداستری توی بهش رسیده. تو در حال تو موقعی که تو میگید من تو 5 سالگی فهمیدم که مثلا خیلی علاقه دارم، فکر میکنید چون خیلی از آدمایی که از بزرگترین مشکلاتشونه که آقا میگن تا به امروز من هنوز دقیقاً نمیدونم چی کار میخوام بکنم میدونی، و مثلا شده حتی به منم مثلا گفتن که خوش به حال تو مثلا راه تو حداقل تو همین حوزه مثلا اینداستری تک و اینا مثلا پیدا کردن، اینجوری که آقا نه منم هنوز نمیدونم چیکار میخوام بکنم، من شاید بخوام شیرینی فروشی بزنم میدونی، ولی خب به هر حال یه نقطه شروع خوبیه که آدم بدونه کجا میخواد بره. چجوری شد از کجا فهمیدی چیکار میخوای بکنی؟ ببین آره اولا اون چیزی که الان گفتی کاملا میفهمم، به خاطر اینکه حتی اگر بدونیم که چی میخواستی یک عمر، بازم تو زندگیت به جایی میرسی که بازم به اون نقطه میرسی که ای بابا حالا الان چیکار بکنم، به خاطر اینکه زندگی دیگه میدونی همه چون جوری که تو پلن میکنی نمیره. ولی من فکر میکنم یکی از دلایلی که خیلی توی اون چیزی که الان هستم میتونه باشه، یکی از دلایلش این میتونه باشه که من توی حالا خونه‌ای بزرگ شدم که خیلی دیدم، یعنی مثلا مامان من خیلی توی فشن بود، هنوزم که هنوز خیلی براش مهمه، خیلی دوست داره، از من شاید بعضی موقع بیشتر، یعنی خیلی واسش پشن داره. بعد خیاطی می‌کرد اون موقع ایران، خب بعد انقلاب خیلی سخت بود لباس، یه سری چیزا بوده که مثلا مجله بوده که تو میتونستی خود یاد بگیری، خودش یاد گرفته و من همیشه دیدم اونو، یعنی از نظر اینکه ببینم، حالا من آدم خوشبختی بودم که دیدم، ولی خب من فکر میکنم که همه آدما یه سری چیزا تو زندگیشون میبینن ولی شاید اونقدری که باید باهاش وقت نمیذارن، تمام مثلا دیگه بهترینش و بدترینش رو تا یه حدی نمیبینن و مثل بقیه چیزا واسه شون خیلی بولد نیست که فکر کنن که این من پشنمه مثلا برم سراغ این. وقتی به جا میرسن که دیگه سختیشه میگن مثلا چقدر سخته دیگه، مثلا من دیگه نمیتونم، کویت میکنن. تا وقتی چیزی کویت بکنی خب تا دیگه اون شیرینی بعد اون سختیه رو دیگه نمیبینی، بخاطر اینکه سخت واسش کار نکردی. وقتی که میبینی یه بار اینو تجربه بکنی، 2 بار تجربه کنی، بعد دیگه واسه یه habit عادت میشه یا مثلا واسه یه هدفی میشه تو زندگی. من دوست حالا
خوش شانس بودم یا نبودم، این مسیری بوده که تو زندگیم مادرم توی این بوده، پدرم هم صادرات فرش میکرده، یعنی جزو کسایی بودش که خیلی هم تو کارش خوب بود قبل از اینکه سانکشنا بیاد و همه اینا. خیلی هم دوست داشت کارشو، همش با خارج ایران کار میکرد، خیلی چیزای فرشای اسپشیالی داشت که من همیشه میدم میگفتم، حالا من که نمیفهمیدم ولی مثلا میفهمیدم که اینا اسپشیاله به خاطر اینکه مثلا بابام بهشون اکسس داره، دسترسی داره. و باز چشم دیده بود تمام این پرینت ها و تمام این رنگا رو. بعد دیگه ولی من نمیدونستم که اصلا این چیزیه که من برندم و یک روزی توی کانادا بخوام بسازم و ازش تاثیر بگیرم. یه چیزی بود که من دیده بودم و توی من بودش. من اولش که شروع کردم یه برند دیگه اولا زدم توی ایران، اصلا سبکم کاملا چیز دیگه بود و یه چیز دیگه دوست داشتم، مثلا برند یه چیز دیگه بود، لوگوم یه چیز دیگه بود، همه چی یه چیز دیگه بود. یعنی اولین برندی که من زدم این دوریان هو نبود، برندی بود که تو ایران تو 6 ماه زدم برای اون تایمی که بعد بین ترکیه و کانادا زمان داشتم. ولی خب الان مخصوصا توی کالکشن آخرم خیلی بیشتر احساس کردم که من دارم برمیگردم به این چیزی که من بچگی دیدم، یعنی اون بچگی دوباره واسم داشت خیلی جالب میشد. و اینکه همین من فکر کنم آدما شاید اونقدری که باید وقت نمیذارن. آره اینو کاملا باهات موافقم. و فکر میکنن که مثلا ببین هیچ کسی نمیاد واقعا اون روزای خیلی سخت و دارکشو نشون بده. یعنی انقدر این راه تو یه چیزی رو تو زندگیت پیدا کردن انقدر راه لونلی و تنهاییه که اگه واقعا باش زمان نذاری، خودت نفهمی که بابا آیا واقعا این چیزی که تو دوست داری بکنی یا فقط به نظرت خیلی چیز گلمورس میاد که من یه دونه مثلا استایلیست باشم. و استایلیست فکر چیه؟ استایلیست خرمالی بیسیکی، تمام باید ببری چیزا رو بیاری. من میکنم، من با آدیداس مثلا تازگی خرمالیه. یه سری چیزا هستش که همه اسمن فکر میکنن خیلی کار خوبیه اگه که من این باشم، ولی نمیدونن که بابا واسه این که این آدم بشی، این کار بشی، تو خیلی باید کار کنی. یعنی به حدی باید کار بکنی که اصلا دیگه خودتو یه جورایی واقعا سکریفایس بکنی واسه این. واسه من این اتفاق افتاد. من فیزیکلی انقدر کار کردم که یه دکترم بهم گفت دکتر جان شما نمیتونی انقدر کار بکنی و استراحت نکنی. اگه به اون حد رسیدی تو یه چیزی و فهمیدی که تو هنوز پشن نداری، اون چون اگه خوشت نیاد از اون یا نتونی باهاش کنار بیای، میری سراغ یه چیز دیگه، میدونی؟ یه چیز دیگه رو شروع میکنی، امتحان میکنی. تا چند سال پیش سرمایه‌گذاری تو طلا همیشه با دردسرای زیادی همراه بود. نگهداری فیزیکی طلا کار ساده‌ای نبود، نگرانی بابت دزدیدنش و گم شدنش همیشه وجود داشت و اگه سراغ طلای زینتی می‌رفتی باید هزینه اجرت و مولدهای بالای اونم به جون می‌خریدی. اما امروز با ملی گولد این داستان کاملا تغییر کرده. ملی گولد یه پلتفرم قانونی و مطمئن برای خرید و فروش آنلاین طلای آب شده است که به شما امکان میده در هر ساعت از شبانه روز به صورت کاملا آنلاین و بدون نیاز به مراجعه حضوری معامله طلا انجام بدین. خرید و فروش در ملی گولد بدون اجرت و مالیات انجام میشه و تنها 0.5% کارمزد داره که جزو پایین‌ترین نرخ‌ها تو بازاره. طلای خریداری شده شما در صندوق امانات بانکی معتبر نگهداری میشه و اگه مایل باشید امکان تحویل فیزیکی طلا هم وجود داره بدون نیاز به هماهنگی قبلی و با مشاهده مشخصات دقیق قطعه طلا قبل از تحویل. فرآیند ثبت نام و اعراض هویت هم بسیار سریع و کمتر از 2 دقیقه بیشتر زمان نمیبره. اگه به دنبال یه روش ساده، امن و کم هزینه برای سرمایه‌گذاری تو طلا هستین، ملی گولد یکی از بهترین انتخابای موجود تو بازار امروزه. برای شروع کافیه به milligold.com بری و اولین خرید خود رو فقط با چند تا کلیک انجام بدی. و اصلا فکر کنم نکته هم که تو تجربه کردی، این تختیاری که به قول معروف وقتی میکشی، من واقعا باور ندارم که بهترین راه موفقیت اینه که یه بار یه کاری شانسی میکنی و موفق میشی. یعنی تو پشت هر آدم موفقی که میری نگاه میکنی یا هر آدمی که یه کاری کرده، چون کلمه موفقیت هم خیلی سابجکتیوه، تو میبینی این آدما یه روشی رو یاد گرفتن. این روش رو چطوری یاد گرفتن؟ از اینکه یه سری کارا رو کردن نشده و بعد با احساساتشون و با ایموشنالشون هم دست و پنجه نرم کردن، میدونن اگه این کارو بکنن حالشون بد میشه، اگه این کارو بکنن اونطوری بشه اونطوری میشه. و اینقدر این اتفاق براشون افتاده که یواش یواش به یه روشی رسیدن که بیشتر به خودآگاهی و خودشناسی خودشون رسیدن که حالا شروع میکنن یه کاری رو کردن. یعنی مثلا من واقعا یکی از نکته‌ای که وجود داره اینه که آدما باید یه سری از کارا رو انقدر بکنن و من اصلا قبول ندارم، چون من خیلی میبینم که
خب به هر حال داشتن منابع و ریسورس و کانکشن و اینا بی تاثیر نیست، ولی من بعید میدونم که با اونام کسی اگه همه اونا رو هم داشته باشه بتونه بهش برسه. تا یه حدی میرسی ولی بالاتر از اون نمیری. آره. چون دیگه اونم خودت باید انقدر بخوایش دیگه اول از همه. حالا من میدونی من الکس هرمزی یه حرف خیلی جالبی میزنه، دیدم خیلی دیگه هم دارن تکرارش میکنن و اینا، و من فکر کنم تقریبا درصد خیلی از بالایی از آدمایی که حالا ما باشون الان توسط این پادکست هم ارتباط برقرار کردیم، حالا بچهای دور و بر دوستای خودمون که میشناسیم همه دارن کمک کنن، دارن مثلا تلاش میکنن به کاری بکنن، میگن یه دوره‌ای هست که بهش اسم اصطلاحش میگن دوره تنهایی، که تو انقدری داری زحمت میکشی و کار میکنی و به کلی از پارتی رفتن و کارهایی که رفیقات دارن میکنن و اینا رو نمیگی و از نظر ذهنی به یه چیزای خیلی فراتر و بزرگتری داری فکر میکنی که دیگه با اون دسته از دوستات دیگه قابلیت ارتباط گرفتن نداری و به خاطر اینکه دیگه با اونا دوست نیستی یکم تنها تر شدی و تو تفکرات خودت تو دنیای خودتی. ولی از اونجا که هنوزم نتونستی هنوز به اون مرحله از موفقیت نرسیدی که بتونی یه سیرکل جدیدی از دوستای موفق رو پیدا بکنی، یه توی دوره برزخ خیلی عجیب غریبی هستی که دیگه نه با دوستای قدیمیت میتونی ارتباط برقرار کنی و نه هنوز توی دایره جدیدی هستی که با آدمای جدید ارتباط برقرار کنی. و بنابراین این قسمتی که اتفاقاً به نظر من جایی که همه با هم بشینیم و پیدا کنیم همدیگه رو و بگیم تنها نیستیم و واقعا این قشنگ همون پوزیشنی و همون سیچویشن. چون آدما فکر میکنن که تو میری وقتی تو این تنهایی و این درد رو میکشی برات سوال میشه که آقا راهش اینه، من باید این درد رو باید بکشم یا نه. این فیلینگ و این احساس تنهایی، این احساس سردی، این پوچی که من دارم، این شکی که به خودم دارم، آقا اصلا من این کاره نیستم، اینا به نظر من اینا حسایی که آدما باش تنها میمونن و به قول تو آدما راجعش صحبت نمیکنن و چون راجعش صحبت نیست و دیتا هم راجعش کمه، اون وقت شروع میکنی به خودت هی ضربه زدن و حالت بد شدن، در صورتی که به نظر من راهش واقعا اصلا همینه و اتفاقا به نظر من باید اینو عادی سازی بکنی. اگه قرار باشه تو همه چیزایی که دنیا قرار عادی سازی بکنی، عادی سازی کردن که آقا این پینا رو باید بری، یعنی گاندیتور باید بشی برات و این اتفاقا باید بیفته. و به نظر من الان همه ما تو همین پوزیشنیم و فقط باید یاد بگیریم ازش که، یعنی نمیخوام خیلی کلیشه حرف بزنم ولی دیگه باید اینو ببین من دیگه دنبال نیستم به چیزی برسم واقعا. خیلی وقت دیگه این مایندست رو گذاشتم کنار، چون واقعا هم دیگه دیدی که چون تقریبا تو اسکیل و اشل خودت، مثلا من با خودم اینطوری بودم که من اگه یه روزی برم کانادا به همه چیم رسیدم، میدونی. بعد اینجوریه که من اگه یه روزی توی استارتاپی کار کنم چه حالی میده، به همه چیم رسیدم. من اگه یه روزی توی استارتاپی کار کنم که مثلا فاندریز کرده چه حالی میده. من اگه یه روزی استارتاپ خودم رو داشتم چه حالی میداد. وای من اگه یه روزی تو کانادا توی استارتاپ بودم داونتاون تورنتو آفیسش بود چه حالی میداد. وای من اگه یه روزی استارتاپ خودم رو داونتاون تورنتو داشتم فاندینگم بودم چه حالی. وای من اگه یه روزی خونم یعنی من اینجوریام که تو هی رویاهای کوچیک شروع کنی، هی هم بهش میرسی آخرام میفهمی خیلی هم ارزای عجیبی نمیشه. مثلا اینجوری که پس دیگه اولا حواست باشه، ولی یه چند تا یاد گرفتم. یک، میتونی منیفستش کنی، همون حرفی که تو زدی، یعنی اگه بهش فکر کنی ازش میگیری. پس اول از همه حواست باشه چی میخوای. یعنی اینجوری که برو چیز درست درمون بخوا. میدونی من الان اینجوریام که خب من الان میخوام برم دبی، ایمپایر میخوام بسازم دیگه، خونه داون دیگه اونم واسه یه جورنیه باید لذت ببری. این جرنیه رو حالا ما 2-3 بار گفتیم جرنی الان این جرنیه رو باید لذت ببریم. دقیقاً کاملا باهات موافقم تمام چیزایی که گفتی. من خودم الان توی زندگیم و حالا کارم به یه جا رسیدم که دیگه واقعا به یه جا رسیدم که تمام چیزایی که میخواستم از کانادا بیشتر از اون چیزی هم که شاید میخواستم گرفتم. فقط یه جای کارمه که خیلی اذیتم داره میکنه و اونم میدونم که مشکل اینجاست، یعنی کمبود کار، نیروی کار و کمبود پروداکشنه که من کارش نمیتونم بکنم و دیگه نمیدونم واقعا بیشتر از این من چطوری میتونم به کانادا اولا کمک کنم، به خودم کمک کنم، چطوری به اون چیزایی که همیشه آرزوم بوده دوست داشتم انجام بدم چجوری برسم. اینجا کانادا خیلی کوچیکه، سخت، کشور
یه چیزی کانادا که من خیلی اذیت میکنه که خیلی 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 فرهنگای خیلی زیادی هست توش، ولی یه جورایی بی فرهنگه. میدونی نمیتونی، من مثلا بعد 10 150 سالش هم نیست هنوز نتونستم مثلا خودمو تو اینجا بدونم که اوکی مثلا ولی چرا لوکال فکر میکنی؟ من لوکال فکر اصلا چی کار کانادا داری مثلا تو دوره؟ ببین خب من الان اولا کانادا کشور خیلی دوریه به همه جای دنیا، یعنی شیپینگ و اینا خیلی داستانه. من اگه بخوام که کانادا اینجا نباشم یا حالا مثلا جای دیگه چیز کنم، من باید پروداکشنم یه کشور دیگه باشه. من تولیدم الان کاناداه، ما یه برند کاناداییم، 100% تیمم کاناداییه، پروداکشنمون کاناداییه، برند کاناداییه. و من تو ببر تو پروسه. من اصلا دوریان هو وقتی میگی من یه برندم یعنی چی؟ یعنی تو واقعا داری پارچه میسازی؟ اصلا بیا یکم تویی که گفتی من اومدم اینجا ببینم فشن چیه، چجوری کار میکنه، ما رو ببر واقعا ببینیم این اینداستری چجوری کار میکنه. چون یه سوالی که برای آدمم پیش میاد اینه که حالا هر کسی که به فشن و اینا علاقه داره باید بره برند خودشو بزنه، پس این همه کمپانی بزرگ که دیزاینرهای خفن هایر میکنن چی؟ میدونی مگه هر کی اومده یه کمپانی مثلا گفته من دیزاین بلدم باید بره مثلا برند خودشو بزنه؟ آره نه اصلا. یعنی من خودم برند خودم زدم فقط به خاطر اینکه دیگه من اصلا به تمام درارم بسته شده بود و هیچ کار دیگه نداشتم. هیچ کسی منو هایر نکرد. من 3 سال دنبال کار بودم، میخواستم برم، اصلا فکر میکردم که اوکی آینده من اینجوری خواهد بود که من میام کانادا، بعد اینجا یه دونه کار اول از جونیور دیزاینر، سنیور دیزاینر، بعد کریتیو دیرکتور یه کمپانی میشم و چند سال کار میکنم، بعد حالا برند خودم میزنم. همونو من برند خودم بعد 4 سال زدم. تو وقتی که دیزاینری، اگر که دیزاینر میخوای باشی، میتونی بری توی یه کمپانی بزرگ به عنوان دیزاینر کار بکنی که خیلی به نظر من تجربه خوبیه، به خاطر که تو کاملا یاد میگیری که یه برند چجوری کار میکنه. یه برند فقط اون قسمت چیزش نیست، فقط لباس درست کردنش نیست یا دیزاین کردنش نیست، 1100 تا چیز دیگه مارکتینگ هستش که باید اول انجام بشه که بعدش اون دیزاین انجام بشه. سوال اول چی بودش؟ پروسه می‌خواستی بری. من ببین اولا که آره خب اگر که برند خودتو داری، من برند خودم دارم، میتونم در مورد برند خودت داشتن حرف بزنم. من برند من، تو وقتی که اگر که برند خودتو میزنی که واقعا 100% باید یا آمادگیشو داشته باشی از همه نظر که وارد این راه خیلی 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 سخت بشی. یعنی من همینجا میگم اگه من انرژی که واسه این کاری که واسه برندمو درست کنم واسه هر بیزنس دیگه گذاشته بودم، الان مثلا فکر کنم 10 برابر این پول در میآوردم، به خاطر اینکه شناختی که خودم دارم، اونقدری که کار کردم، آدم ریسک پذیریم، با تمام این شناخت میدونستم. ولی من یه جوری سخت‌ترین، یکی از سخت‌ترین چیزا رو انتخاب کردم، به خاطر اینکه لباس درست کردن خیلی پروسه سریعه و خیلی اتفاق میافته توی خیلی بازه زمانی کم و تو تیم میخوای. چیزی نیستش که تو فقط مثلا خودت بتونی همه کار بکنی. ولی وقتی تو برند خودت درست میکنی، به خاطر اینکه خب اونم یه جایی مثل کانادا که همه چی گرونه، اینجا مثلا اینترنشیپ هم تو نمیتونی کسی راحت بگیری. یعنی من بزرگترین مشکلام هم با اینترنام به خاطر اینکه هیچ سخته اصلا اینجا کار کردن. من بیشتر کار رو خودم میکردم، یعنی اون فشار چند تا چی میگن آدم، طراحی، تولید، مارکتینگ، کانتنت، PR، کامیونیکیشن، مدل، همه چی. یعنی مثلا دیگه اصلا همه چی، واقعا تمام زمانم میذاشتم روی این. پروسه لباس درست کردن من اینطوریه که ما یه تیم کوچیکی داریم، ما خیلی بزرگ نیستیم. با مانیفکتچرایی که من کار میکنم همشون مانیفکتچرایی که تعداد کمی لباس درست میکنن، به خاطر که ما پارچه‌ای که استفاده میکنیم بیشترشون دد استاکه. دد استاک پارچه‌هایی که دیگه تولید نمیشه، در واقع ته مونده اون پارچه‌ای که قبلا استفاده شده، حالا با یه کمپانی دیگه‌ای، با یه جای دیگه‌ای. من این یکی از چالنجام بود که کارمو در واقع راه ببرم و اون این بودش که پارچه‌ای که دوستشم پیدا نمی‌کردم و یه جورایی به چند تا ورهاوس دسترسی پیدا کردم که اینا پارچه‌ای دد استاک میفروختن. گفتم ببین اینا چقدر خوشگله، مثلا قشنگ داشتم پیدا می‌کردم اون استایلی که خودم دوست دارم چی میگن لباس درست بکنم.
و این باعث شدش که من شروع کردم این کار رو ادامه دادن و خب بعد کووید هم کلا مسئله ساستینبیلیتی یکی از هدیه‌هاییه که واسه فشن کمپانی‌ها اتفاق افتاده، به خاطر اینکه تو هر جور شده حالا نمیتونی 100% ساستینبل باشی از پکیجینگت، پروداکشنت، همه چیز، ولی باید یه سری چیزا رو رعایت کنی. یعنی مخصوصا اگه یه برند جدیدی که حالا من 2019 دقیقاً سال قبل کووید برندمو لانچ کردم، من با این پارچه شروع کردم کار کردن و دیگه شد اصلا یکی از چی میگن، یکی از مهمترین قسمت‌های کار من و چیزیه که خب خیلی برند منو یونیک کرد، ولی از اون طرف سختیشو 100 برابر کرده، به خاطر اینکه من الان میخوام تولید بیشتر بکنم و باید برم ورهاوس‌های پیدا بکنم که دد استاک های بیشتری دارن، به جای مثلا 5 تا رول، 10 تا رول، 20 تا رول، مثلا 500 تا، حالا نه 500 تا، ولی مثلا یه تعدادی داشته باشه که من بتونم هنوز در حد کوچیک مثلا اکسکلوسیو ولی با مثلا یه سری مغازه تو دنیا کار بکنم. اون یه چیزیه که خب تا الان من باید فیگوراتش بکنم که ولی چالش هم بوده، الان جز مهمترین چیزای برندمه. دیگه برات بگم پروداکشن دیگه ما چی کار میکنیم؟ چرا الان تو چه چالشی دیدی برای اینکه به عنوان یه دیزاینر لباس توی یه شرکت یا یه برندی که الان اسم و رسم داره استخدام بشی، چه حالا در کانادا و چه هر جای دنیا اینجا، یا چه چالنجی داره؟ چرا نتونستی کار پیدا بکنی؟ ببین اینجا به خاطر اینکه کمبود کار هست کانادا، یعنی کانادا مخصوصا تو فشن چون اینجا کمپانی زیاد نیست، برند لباس نیست و تعداد آدما آردی همه پوزیشناشون گرفتن مثلا موندن دیگه نرفتن. کار جدیدم اینا تولید برند نامی هم نداره بخوای. ببین چند تا مثلا کانادا گوس هست، لولولمن هست، ولی اینا همشون تیم دیزاینشون و پروداکشنشون اینجا نیستش توی تورنتو. میدونم مثلا کانادا گوس یه تیمی داره، چون من با کانادا گوس کار میکنم، یه تیمی دارن، تیم دیزاینشون اصلا تو پاریس، الانم که کریتیو دایرکتوری که گرفتن اصلا فکر کنم اونجاست. و وقتی که دیزاین تیمشون اینجا نباشه، خب تو کار دیزاین که نمیتونی بگیری، میمونه فقط کار پروداکشن که خیاط میخوان و مثلا بری مانیفکتچر اینجا کار بکنی، از صبح تا شب زیپ بدوزی، از صبح تا شب اگه مجبور باشی اون کارو میکنی. من خیاطیم خوب بودش، احتیاجی نداشتم که برم حالا یه جوری کار خیاطی عملی یاد بگیرم، من دوست داشتم چیزای دیگر رو یاد بگیرم. خیاطی تو مدرسه پرکتیس کرده بودم، توش خوب بودم. کار دیگه ای هم نبود که من برم مثلا چه میدونم بشم اسیستنت فقط ببینم چه خبره، میدونی، یا یه کار مثلا سوشال میدیا براشون انجام بدم. کاری مداری، یا اگه دیزاین تیم دارن برم مثلا به عنوان اینترن دیزاین اینترن بشم، ولی خب اینجا نبود. جاهای دیگه اگه هست، من خودم حتی الان تو استیجم که الان هستم اینجا، اگه یه پوزیشن خوب الان بدم بگم بیا مثلا با فلان کریتیو دایرکتور کار کن، میرم 100%، به خاطر اینکه چرا که نه. آره تو اصلا میخوای با تیم کار کردن و ورد کلاس اکسپریانس داشتن آدم اصلا میخواد ببینه. یعنی منم همین الان اینطوریم، منم اگه بتونم برم گوگل مثلا کار بکنم بعدم نمیاد، ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که آخه حالا من فکر کنم اینداستری شما یه چالنجی هم که داره و چالشی که داره، سختی بازی هم اینه که شغل دیزاینری یعنی خلق دیزاین، یعنی تو هر روز داری میری سر کار و داری یه طرح جدیدی رو ارائه میدی. خب طرح جدید ارائه دادن هم حالا بگیر نگیر دارد دیگه، میدونی، یعنی اینطوری نیست که تو الان مثلا حالا کارت دیگه، یعنی مثلا الان این لولولمون و اینا هم 6 7 8 10 تا برند دارن تو سال دیگه، حالا درگیر پروداکشن و فروش و مارکتینگشن تا درگیر طراحی، اصلا بیشترشونه. همینو میخوام بگم مثلا طراحی مثلا چند بار میخوای طراحی پیرن لباس بکنی، میدونی. و حتی یه جورایی هم من فکر کنم لولولمون و کانادا گوس جدا حالا از بحث فشن برند بودنشونه یه نیمچه تکنولوژی کمپانی هم هستن. یعنی یه تک کمپانی برای یعنی تکنولوژی مثلا لباس ورزشی، تکنولوژی گرم بودن بدن. آره نمیدونم اینا چقدرش میفته توی اون کریتریا و حوزه وظایف طراحی که بیشتر فشن آرتیسته، میدونی، یا مثلا کسی که حالا مثلا میتونه توی حوزه و علمای دیگه مثلا
متریال و نمیدونم شناخت مواد و اینا میدونه که کمک کنه بیاد ببینید چه متریالی اصلا باید استفاده کنیم، یا چه این کشش مثلا لولولمون و اینا مال چه جنسی باید باشه، چون یه میگم شبیه تکنولوژی کمپانی هم هستن بیشتر. بنابراین مثل این میمونه که توی یه استارتاپ تو هر روز بخوای یه ایده جدید بدی و هر روز اون ایده کار بکنه. میدونی یعنی کسی که میگه من جولری دیزاینرم، کسی میگه که میگه من نمیدونم طراح لباسم، طراح هر چیزی که هستم، معمولا شرکت ها یه مدلی رو پیدا کردن، یه طرحی رو پیدا کردن که طرح داره فروش میره، حالا دور اون اومدن بیزنس ساختن دیگه. حالا تو هر فصل یه کالکشن بخوای دراپ کنی و هر سیزن بخوای کالکشن دراپ بکنی، من نمیدونم چقدر حتی مثلا مگه تمام این کسایی که دیزاینرهای بزرگ دنیان دیگه حالا اونا یه جورایی فازشون عوض شده دیگه، اونا یه جورایی ترند سترن، یعنی دارن ترند معرفی میکنه و یه مقداری از زاویه دید بیزینسی کار حرکت سختیه. یعنی تو قسمت شاید هنری تو یه به عنوان طراح بخوای ارضا بکنی، ولی از یه حدی بعد یه چند تا طرحی که اونا کار کرده طرفدار پیدا کرده و احتمالاً تو داری همونا رو تولید می‌کنی دیگه. این اینداستری اینطوری کار میکنه. آره دقیقاً. حالا ببین مثلا برند چی میگن، کمپانیای بزرگ فست فشن، اونا خیلی گندن، یعنی اصلا اونا هم پروداکشنشون خیلی زیاده، با چین کار میکنن، اصلا تعداد تولیدشون خیلی بالاست و همشون هم صاحباشون مثلا یه آدمای فوق العاده پولدار، یعنی آدمای معمولی هیچ وقت نمیتونن برن یه فست فشن باز بکنن مثل H&M یا حالا زارا و هزار تا برند دیگه. برندهای دیگرم اسمش فست فشنه. فست فشن، آره، که الان میگن مثلا بزرگترین مشکل سستینبیلیتی الان فست فشنان دیگه. از همه نظر اینا دیزاینر و اینا ندارن؟ یعنی چرا دیزاینر دارن، یه تیم خیلی بزرگ پس مال خودشون سریع درست میکنن، یعنی سریع درست میکنن و خب خیلی هم در واقع از همون ترند سترها کپی رو میکنن و میزنن یه ذره عوض میکنن یه ذره و خب این اتفاق میفته دیگه متاسفانه برای برندها این هست. ولی چی داشتیم میگفتیم قبلش؟ مدل آیکیاس دیگه، تو میری یکم دیزاین برندد پیدا میکنی، روی تعداد و اسکیل قیمت رو میاری پایین، برای روزمره درست میکنی و خیلی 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 تیم خیلی بزرگی میخوای و اصلا من خودم دوست ندارم اصلا توی ولی بیزنس درستیه دیگه. ببین تا یه حدی آره، ولی خب که میگه آقا مکدونالد بزنم یا حالا برام یه رستوران خیلی شیک آره خب ولی خیلی تو اینوستمنت میخوای برای اینکه اون کارو بکنی. یعنی تو مثلا فست فشن نمیتونی اول کوچیک شروع کنی بعد یهو بزرگ کنی، تو از همون اولش که فست فشن رو باز میکنی بعد یه اسکیل خیلی زیادی همه جا داشته باشی، مثلا مغازه داشته باشی، مغازه خودت داشته باشی توی مال، بزرگترین مال مثلا اون شهر. پلی مارکتینگش بزرگتر است. آره خیلی بزرگتره و جایی هم نیست. اگه مثلا من با کلابریت ممکنه یه روزی بکنم با یه برند فست فشن، ولی مدل خودم یعنی مطمئن بشم که خیلی چیزاش از همه نظر طوریه که من میخوام، ولی کلا جایی نیست که من خیلی دوست داشته باشم برم فست فشن. ولی خب تکنولوژی همونجوری که گفتی خیلی استفاده میکنم. مثلا کانادا گوس خیلی کاپشن درست میکنه دیگه، همه جا خود کل کانادا گوس میپوشن. یه ماشینی دارن که این ماشین رو خودشون درست کردن که اون پرا رو که میکنه توی اون پارچه ها از یه تکنولوژی استفاده کردن که اون باعث میشه نمیدونم یه اتفاقی میفته که خوب اون پر خوب میمونه، خوب توی اون پارچه میمونه، نمیدونم دقیقاً چی، و یکم خیلی راحت میتونن بکنن توی قطعه پارچه، بخاطر اینکه چقدر پر میکنن مثلا توی اینقدر کاپشن صنعتی شده خیلی. آره و اگه خوب بتونن کنترل کنن. کانادا گوس کمپانی کانادایی بوده، فکر کنم 1995 تأسیس شده و یه خانواده بودن رانش کردن و الان هم هنوزم خیلی یکی از خفن‌ترین برند کانادایی به نظر من توی لباس و خوبم دارن کار میکنن، هر روزم دارن بزرگتر میشن. ولی الان مثلا سال 2025 که بخواد بیاد فست فشن بزنه بعد خیلی خیلی چیزا رو رعایت بکنه به خاطر همین قضیه سستینبیلیتی. هر کدومشون واقعا سختی‌های خودشونو داره دیگه.
ولی اگه یکی بتونه بره کار بکنه توی هر جایی، اگر که این راه کسیه که بخواد بره مثلا فشن دیزاینر بشه یا توی فشن کار بکنه، حتی ندونه که هنوز آیا اینو دوست داره یا نه، به نظر من بهترین راهش اینه که تو به کار بکنی، ببینی اصلا دوست داری اون کارو. شاید رفتی توش دیدی که او اصلا کار تو نیست، ولی با یه چیز دیگه آشنا میشی، میبینی تو محیط کار تو یه چیز دیگه میبینی. تجربه اینجوری باید باز میشه دیگه. آره دوریان، من میدونی چجوری میبینم این قضیه رو. من به نظر من اینجا یه تصمیمیه که آدما باید خیلی بالغانه با خودشون بگیرن و اونم اینه که یعنی اینی که الان دارم بهت میگم، دارم خودم با خودم بلند فکر میکنم و اتفاقی که برای خود منم افتاده ها. یعنی مثلا خیلی حالا جالبه برات بدونی که بک‌گراند منم دیزاینه. یعنی من اصلا دلیلی که اومدم تو دنیای تک و اینا این بود که با دیجیتال دیزاین و آرت و نمیدونم اینترفیس دیزاین و حتی پروداکت دیزاین و اینا شروع کردم و الان کار اصلی همچنان پروداکت دیزاینه. ولی خب همینطوری به قول تو که یواش یواش میری تو بازی، حالا یکم پی آر، یکم مارکتینگ، یکمی مجبور شدی از همه چی یه چیزی یاد بگیری. ولی بعدش میرسی به یه جایی که تو باید از خود تصمیم بگیری که مثلا وقتی به قول خودت برند خودتو میزنی یا حالا به اصطلاح کمپانی خودتو میسازی، اینه که آیا من میخوام CEO این کمپانی باشم به معنای اینکه میشه خیلی اپریشن هیوی میشی و دی تو دی بیزنس رو باید اپریت کنی و ران کنی و اصلا یه کاراکتر یه آدم دیگه است. آیا من واقعا دیزاین کردن رو خیلی دوست دارم توی دنیای خودم باشم، شبا بیدار باشم، در سکوت کامل باشم، آهنگ بذارم، بشینم طراحی کنم، میدونی؟ و اینا میشه یواش یواش تصمیم هایی که باید بگیری که میخوای چیکار بکنی، که پس کاریه رو پیدا میکنه. یه زمانی هست میگه آقا من واقعا مثلا میخوام مثل جانی آیف که تو اپل فقط آیفون ها رو درست کرد، آیپاد رو درست کرد، میدونی، و افراد دیگه‌ای که اومدن تصمیم گرفتن، چون میتونستی اونم میتونست آرگیو کنه که منم برم برند خودم بزنم. چه بسه که الانم زده، لاف فرامو زده که الان دارن با اوپن ای آی برای سم آلتمن دارن روی دیوایس جدیدی کار میکنن که اصلا احتمالاً میگن شاید دارن روی دیوایس جدید ای آی هاردور شده. مثلا چت جی پی تی اگه قرار بود هاردور باشه چه جوری بود؟ اگه قرار باشه پرسونال اسیستنت آینده یا هاردور باشه چه جوری بود؟ خیلی احتمال میدم میگن. و الان هم وارد دنیای فشن هم شدیم دیگه. الان تو متا عینکای متا رو نگاه کن، رفت با ریبن پارتنر اپ کرد، میدونی، و یواش یواش الان تکنولوژی از اون جعبه از این جعبه داره میاد بیرون و احتمالاً هم میگم و اصلا کلا اپل هم یه کمپانی فشنه اصلا یه جورایی، میدونی، یعنی اومدن شروع که اصلا مثلا زدن ساعت و آره، و حتی این حتی خود این آیتمی که داری میبینی ایست پیس اف جولری، میدونی. بنابراین یه جای آدم باید تصمیم بگیره. و چرا حالا اینو میپرسم؟ به خاطر این میخوام به یه جایی برسم، به خاطر اینکه مثلا من پیج تو رو که نگاه میکنم و کلا اینداستری فشن رو که نگاه میکنی، خب من فکر کنم بچه که بودیم همه توی این فشن شوهایی که تلویزیون نشون میداد و نمیدونم فشن تیوی و اینا که بچه بودیم نگاه میکردیم، یه دو تیپ فشن تو میبینی. یه تیپ چیزای لباسای یوتیلیتی واقعی که تو میتونی بری خرید کنی، بپوشی، بری مهمونی، که نمیدونم به من بگو اینا اسم دارن یا اسم ندارن. و یه تیپ فشن دیگه، فشن یه چیزی که عجیب غریبه، بیشتر منیفستیشنه، بیشتر کریتیویتیه، بیشتر یه چیزی ساختی که یعنی چیزی نیست که تو قرار باشه بری مغازه بخری بری مهمونی بپوشی، که مال تو کاتگوریه که قرار نیست بخری بری تو مهمونی بپوشی، میدونی؟ که جالبم هست. من نمیدونم آیا این دوتا لاین اسم داره، آیا به اون میگن این به این میگن یه چیز دیگه؟ ببین آره دقیقاً یه سری پیسایی که درست میکنن طراحا اینه که فقط میخوان اون خلاقیتشون و اون پتانسیلشون رو نشون بدن که چقدر میتونن کار جالب بکنن. ولی بیشتر دیزاینرها، بیشتر برندها اون لاین ردی تو ور رو داره که ردی تو ور یعنی چیزی که آماده است که مردم میخرن دیگه. و ردی تو ور جاییه که برندها بیشتر از همه فکر میکنم پول در میارن. البته تو ردی تو ور بیشتر تو اکسسوریز تا لباس، به خاطر اینکه لباس درست کردن هزینهش بیشتر. اولا که خب سایز یه مسئله‌ایه که بیشتر تو باش سر کله میزنی،
بعد دیتیل های مختلف هست، ترند ها هست، نمیدونم تمام این مسائل هستش که باعث میشه لباس از اکسسوری سخت‌تر بشه. اکسسوری تو یه چیزی درست میکنی، حالا یا راحته یا راحت نیست، کفشه یا راحته یا فروش میره یا فروش نمیره. لباس تو مثلا بعد یقشین باشه، دکمه‌شون باشه، زیپشین باشه، وای اینجاش بدنو میزنه، وای اینجاش سینه رو اینجوری نشون میده، وای اینجا خیلی تو چیزه. مخصوصا مثلا زن لباس درست کردن خیلی داستانه. یعنی تو بخوای پترن طوری باشه که خیلی از بدنا کار بکنه. من که برندم الان جندرلسه، یعنی یونیسکس. این لباسی که الان من پوشیدم و یه NBA پلیر هم پوشیده، یه مثلا خانم مچور هم پوشیده. من خودم رو یه جوری راحت کردم از تمام این چی میگن یه سری لیمیتیشن هایی که داری واسه این که تو مثلا یه دیزاینر باشی، یه برند خودتو داشته باشی. نمیدونم کاور منو دیدی، ولی روی کاورم گذاشتن The Rule Breaker دوریان هو. منو با The Rule Breaker همیشه صدا میکنن به خاطر اینکه من همیشه کار خودم میکنم. The Mother of Dragons. میگم اصلا مهم نیست، جندرلس هر کسی میتونه بپوشه. اصلا آخه خیلی مثلا بعد تو وقتی ازت میپرسم مثلا دموگرافی برند چیه، میگم من نمیدونم دموگرافی هر کسی میتونه برند منو بپوشه. من میدم بابام هم پیسای منو میپوشه، برادرم هم میپوشه، مامانم هم میپوشه، خودم هم میپوشم، فردا نفیوم یه ذره بزرگتر باشه تن اونم میکنم. یعنی این کلا لباس پوشیدن که بهت میگه اینو بپوشی، اونو باید بپوشی. مثلا پسرا یه ذره اگه لباسشون فمینین باشه این چیز بدیه، یعنی مثلا دیگه مرد نیستش. من خودم همیشه مخالف اینا بودم، به خاطر اینکه گفتم خب اگه من یه روزی برند لباس درست بکنم چرا چیزی درست نکنم که این بریرها رو بشکونه. میدونی یه چیزی باشه که هر کی حال میکنه بپوشه. اون حسه مثلا اگه پیرهن میپوشه که اینجاش لیس داره، فکر نکنه که او فقط اینو مثلا یه کامیونیتی خاصی میپوشن. میدونی منم میتونم بپوشم. ببین اینجا واسه همونجاست که دارم بهت میگم کدوم کلا تو داری سرت میکنی دیگه. الان کلاه دیزاینری تو داری سرت میکنی یا کلاه بیزنسی تو داری سرت میکنی؟ چون اگه کلاه بیزنسی تو سرت کنی اون وقت نمیتونی بیای بگی من نمیدونم لباسمو کی میفروشه، مثلا مال زن هر کی میخواد بخرتش. چون اونجا آره به عنوان دیزاینر میتونم بفهمی آرگومنتو داری، ولی به عنوان کسی که الان اومدی برند خودتو زدی و داری این کارو میکنی، اینجا جاییه که تو باید تصمیم بگیری دیگه. تو برام میخوای یه تارگت آدینسی معلوم، تو میخوای بری فیسبوک ادران کنی، اونجا داره میپرسه به میل میخوای بدی یا به فیلم کدوم میخوای انتخاب کنی. خب الان خدا رو شکر دیگه مثلا جندرلس یونیسکس الان هستش. نه کاری ندارم که اونا فیچرش رو اضافه کردن. هنوز بهتون بگم واقعا درست داری میگی، هنوز مثلا یه سری از جاها هستش که کاتگوری جندرلس نیستش. حتی مثلا یه سری کانتستا تو وقتی که اپلای میکنی، یه سری مسابقه ها وقتی اپلای میکنی، یا مثلا یه سری هنوز کاتگوریش نیست. و همیشه من اینو میگم چرا دنیا داره در مورد این حرف میزنه، چرا هنوز این کاتگوری وجود نداره؟ دستشویی تو میری مثلا الان بیشتر دستشویی توی کانادا اصلا دیگه یونیسکس شده. این تو اصلا میری اونجا آخه یه جوری داریم میگه انگار عادی شده، نشده ها. الان هم بکفایر داره میکنه. والا خیلی از جاها عادی شده ولی داره بکفایر میکنه. بکفایر کردن شروع شد. لباس پوشیدن چیزیه که شخصیه. میدونی تو مثلا وقتی تو یه چیزی میپوشی یه کس دیگه رو که ناراحت که نمیکنه، مگر اینکه آدم مشکل روانی داشته باشه که مثلا لباس پوشیدن تو اونو ناراحت بکنه. چیز شخصیه، تو میتونی هر جوری که دوست داری لباس بپوشی. من خودم خیلی لباسای پسرا نمیپوشم. من یه تامبوی سایت دارم، از بچگی بسکتبال با پسرا بسکتبال بازی کردم، همش ورزش‌های پسرانه خیلی تماشا کردم و اینا. اون خیلی هم لباسای مثلا بابامو همیشه میپوشیدم، خوشم میومد، دوست داشتم. یا مثلا مال برادرم. چی شو دوست داشتی؟ استایلش دوست داشتی؟ لید بکیش اوورسایز بودنش خوشم میومد، به خاطر اینکه تو توی هنوزم توی خیلی از برندهای زنانه اون قدری که تو اوورسایز دوست داری باشه نیستش. من اوورسایز خیلی دوست دارم، باهاش راحتم. همین من الان میخوام با همین الان دارم با همینو برینستورم میکنم. میگم من یه باوری دارم اینه که تو هر کاری که میکنی برای خودت و به چیزی که علاقه داری، دو تا اتفاق میفته. یکی این که خب چون علاقه داری اون کارا رو بیشتر میکنی، دوستش داری، باورش داری. دو، چون خودت هم یه آدمی هستی با یه سری تجربیاتی، احتمال اینکه کلی آدم شبیه تو هم پیدا بشن که اونطوری باشن خیلی جالبه. این بحثی که تو داری میکنی که من بچگی تامبوی بودم که علاقه‌ای که مثلا چیزایی که پسرا دوست دارم منم دوست داشتم یا لباس اوورسایز میپوشیدم، میتونه یه
پترنی باشه، یه نیشی باشه برای کسایی که عین تو هستن. ولی آیا سعی کردی برند دوریان هو رو اینطوری ریپرزنت بکنی؟ به خاطر اینکه من الان نکتهش همینه، الان کاری که من و تو داریم سعی می‌کنیم با هم دیگه بکنیم، شاید تو نخوای بکنی من دارم میکنم. اینطوریه که آقا الان بخوای، من 2-3 ساعت پادکست داشتم، به من فردا میگن آقا دوریان چطور بود پادکستش، چیکار میکنه و اینا، بیا توضیح بده. من باید بتونم از این فرصت استفاده کنم که برند دوریان هو رو الیویتور پیچ کنم دیگه. آقا من اگه تو آسانسورم میخوام من پرسن چیکار میکنه، باید بتونم بگم این برند چیه، چیکار میکنه، برای کیه، تارگت آدینسش چقدره. اصلا فرض میخوایم الان برات پول ریز بکنیم، میدونی. و این چالش رو تو منم به عنوان آرتیست دارم یعنی منم همین امروز، یعنی قبل از اینکه تو الان به اینجا، من توی جلسه اینوستمنت بودم. خب بعد باهاشون اینطوری بودم که ببین من همین کارو میخوام بکنم، همین کارو میخوام. بعد به یارو میگفتم ببین من میدونم نباید نوبت بگم اینم جلسه اینوستمنت نیست، دارم باید وایب چک میکنم، ولی من سوسکی همین کارا رو میخوام بکنم. ولی خب این کار نمیکنه. یعنی حداقل برای اینکه تو بخوای الان مثلا برند تو بخوای ببین آخه بستگی هم داره که ویژن چیه. اینو میخوای آخه یه بدبختی هم هست این کسایی که تو دنیای برند دیزاین و این چیزا اینا یکم راستش بخوای به نظر من چوسان فسان بچه‌ها بالاست. یعنی من الان دوست زیاد دارم مثلا هم جولری دارن، هم از این به هر حال درصد خیلی از بچه‌هایی که خیلی حتی مثلا کارهای دیگه بکنن شروع کردن رفتن تو حداقل پشنشون رو فالو کردن دیگه. حالا پشن فالو کردن I do respect you به خاطر اینکه تو رفتی تو دلش، نه اینکه حالا مثلا یه 10 دقیقه یه کاری بکنی بعد اسم خودتو بذاری فشن دیزاینر، حالا چون مثلا 20 دقیقه یه چیزی ساختی و بعد حالا یعنی چون کاری نداری میگن بهت فشن دیزاینر به بقیه، ولی تو رفتی تو دلش و داری این کارو میکنی و رفتی بیزینسشو داری انجام میدی، میدونیم. ولی نکته که وجود داره میخوام بگم اینطوریه که تو باید تصمیم بگیری که میخوای بیزینس بکنی که یعنی بفروشی. یعنی وقتی تو میگی برنده، و من کسایی که تو این اینداستری میبینم مثلا میگه من نه اون کارو نمیخوام بکنم، یا نه من طرحمو نمیخوام این دست، یا من نمیخوام تعداد طرحایی که میفروشم زیاد باشه، من میخوام خیلی یونیک باشه، من میخوام خیلی لیمیتد ادیشن باشه. میدونی این پیچای پول در آوردن نیست، میدونی اینا پیچای آره منم بعدم نمیاد چیز باشم رونالدو باشم سالی هم 3 تا توپ بیشتر نزنم، میدونی، یا منم بعدم نمیاد مثلا چه میدونم های اند باشه مثلا جت مثلا خاص سوار شم. ولی ما اینجا الان به نظرم هم داریم راجع به بیزنس صحبت میکنیم و هم یعنی میدونی چیه، اون آدمی برنده است که تونسته تالنتش رو تبدیل کنه به بیزنس خیلی خوب، میدونی. و هممون هم تو این فازیم، الان منم تو این فازم، فکر کنم تو هم تو این فازی. و الان برند تو، برند دوریان هو، من نمیدونم برندیه که میگم باز با توجه به حالا نمیدونم اون چیزایی که تو اینستاگرام میذاری، ویدیوهایی که میذاری و اینا، اونا چقدر واقعا آیتم های برای فروش و ترندایی که داری ست میکنی، یا نه اون فقط چیز قضیه است، چی بهش میگم، ویترین قضیه است. نه من لباسای میگم من یه سری پیسا دارم که one of a kind، یعنی مثلا خودم دریپش کردم، بعد یه پارچه وینتیجی بوده، یه بلانکت وینتیجی بوده، من خودم دریپش کردم، ازش یه دونه از فروشم نمیره، قیمت ازم مثلا خیلی قیمت خوبم بهم دادن، اصلا گفتم نه این مال کالکشنم بوده، بخاطر اینکه اون پیسیه که من نگهش داشتم از اون کالکشن و خودم میگم اون پیس متگالامه، یه روزی قرار بره متگالا، با اون چیز نگهش داشتم، ولی پیسایی گذاشتمش برای اون روز مبادا. نه میدونم it's gonna happen. من آره چرا که نه، یعنی دیدم که برای کسی دیگه اتفاق افتاده، ولی خب فروشم از اون نیستش دیگه، اون در واقع فقط یه پیسیه که من درست کردم برای کالکشنم. فروش من از همین لباساییه که درست میکنم هر سیزن، حالا نه هر سیزن من درست نمیکنم، هر موقعی که لانچ میکنم یه تعداد کمیه، به خاطر اینکه میگم پارچه هام پرینت هام بیشترشون لیمیتد هستن، نمیتونیم بیشتر از یه تعدادی تولید بکنیم. ولی خب من کاری که میکنم، من خیلی از مشتریام براشون کاستماایز میکنم، به خاطر اینکه مثلا ورزشکارا، خیلی با ورزشکارا الان کار میکنم، قداشون NBA پلیرها همه مثلا خیلی بالاه، کمراشون همه مثلا 38 خیلی بزرگه، 40 بعضی موقع، و اینا جای دیگه پیدا نمیکنن، حتی گوچی هم پیدا نمیکنن، اگه پیدا بکنن مثلا چقدر بدم واسهشون کاستم بکنن.
من اون کار رو میکنم، خیلی کار سختیه توی کانادا مخصوصا به خاطر اینکه اینجا دونش هندمیده، یعنی همه چیش هندمیده. آره و من به خاطر دیتیلای زیادی که لباسام کارام داره خیلی توش هندمید زیاده و هندمید اینجا ساعتی دوخت مثلا $45 میگیره فقط اون رو مثلا یه ساعت بخواد هندمید بکنه، بعد یه ساعت که تموم نمیشه که کلی زمان میبره. به خاطر همین لباس تولید کردن تو کانادا اصلا کار درستی نیست به نظر من، مگر اینکه مانیفکتچر خودتو داشته باشی مثل کانادا گوس و کمپانیای بزرگی که خیلی از برندهای کاپشن، لباسای اوتور همشون اینجا خودشون، مکاژ اینا همشون کارخونه خودشون دارن. البته میدن یه سری جای دیگه درست میکنن، چین مین همه چیز دیگه میکس میکنن، ولی خب یه قسمتی از پروداکشنشون اینجا نگه داشتن. ولی مال من همش هندمیده و یه سری از لباسایی که دارم همشون وان اف کاینده، یه سریشون چیزاییه که مردم میخرن، روی وبسایتمون هستش. بعد یه سری از چیزایی که من استایل میکنم خیلی متفاوته، پیساییه که من جمع کردم به خاطر اینکه کلا من استایلم خیلی آوانگارد و خیلی دوست دارم پیسای یونیک و مال برندهای دیگرم میپوشم، با خیلی از برندها کار میکنم. اون چیزایی که میبینی هم لباسایی که مردم معمولی هم میپوشن. همین ببین من الان میخوام یکم وارد بحث بیزنسیت بشیم، یعنی میگم من ساید کریتیو و دیزاینری تو با هم دیگه نگاه کردیم. من الان میخوام ببینم تو استیج، چون میدونم خیلی آخه تو استیج تو هستن، یعنی انقدر خودم دوست دارم که یا جولری دیزاینرن یا طراح لباس، حالا به نحو دیگه ای میدونم یکم گیر کردن. تو رو نمیگم، تو میگم تو یکم بیزنس رو جدی‌تر رفتی، بقیه اینجوریان که یه چیزی ساختن حالا فوقش بذاری اتسی تو اتسی بفروشی مثلا، میدونی. ولی در وهله اول تو الان دو سوالا میتونی بپرسم، تو بیزینس داری و یعنی الان هم پروفیت داری میفروشی، فروش داری، پول داری در میاری و بعد یه سری آدم هم که داری حالا ایمپلوی میکنی داری بهشون میدی، ولی آیا میتونی اینو تو توی مثلا ما بهش میگیم MRR مثلا مانتلی مثلا ریکارینگ رونیو، یعنی هر ماه تو یه پول ثابتی داره برات میاد، یعنی بیزنس قابل پیش بینیه. تو میگی آقا من الان مثلا دارم مثلا $100,000 این ماه فروختم، سال دیگه هم $100,000 میفروشم، سال دیگه هم 170، بعد 170 کن 180 بکنی 190. معمولا مثلا تو بیزنس هایی که سرویس بیس و سابسکریپشنی ان اینطورین. ولی تو الان یه همچین اطمینانی رو داری یا نه؟ هر بار هی باید پوش کنی، هر بار هی باید زور بزنی، هر بار باید یه آیتم رو باید کاستم برای یه نفر باید بفروشی؟ آره من دارم، ولی مال من به خاطر اینکه کار من بیشتر یعنی اکثر پارچه‌ای که استفاده میکنم خیلی لیمیتده، از یه تعدادی بیشتر اصلا نمیمونه. یعنی من این باعث میشه که من از یه حدی بیشتر نمیتونم بفروشم. ما باید بزنیم که سولد اوت شده به خاطر اینکه این پارچه کافی نیست برای اینکه ما بخوایم بیشتر درست بکنیم. و بیزینس دارم، آره بیزینسم هم خیلی فاوندیشنش خیلی سالیده، خیلی بیزینس خیلی موفقیه، ولیوهاش همیشه همونی که بوده تا امروز همونه. پروداکتام های کوالیتیه، پروداکشن همه چی تو لباسو باز میکنی تمیز. یعنی من جنس آشغال فقط که بفروشم واسه مردم بخوام چیز کنم نیست. برند من یه برندیه که خیلی پتانسیل داره، یعنی واقعا خودم میدونم که برند من یه روزی میرسه به اون جایی که باید برسه، به خاطر اینکه همه چیش الان درست بوده. همینو میخوام همه چیش الان درست بوده. من مثلا فقط به خاطر اینکه بفروشم مثلا آتشخال درست نکردم هیچ وقت. همیشه پروداکتام تعدادش کمتر بوده ولی کوالیتیشون بهتر بوده، یونیک بوده. سعی کردم چیزای مختلف رو امتحان کردم ولی جواب نداده. استایل کار من نبوده، نخواستم کوالیتیمو بیارم پایین به خاطر اینکه مثلا یه چیزی فقط بفروشم. امتحان کردم نه. و هدف منم کلا از این کاری که دارم میکنم فقط این نیستش که اون رویای بچگی فشن دیزاینر شدن و اینا رو. من
به یه جایی تو زندگیم رسیدم که گفتم من میخوام خودم بیزنس خودم داشته باشم. من آدمی نیستم واسه یکی بتونم کار کنم. من این شخصیت خیلی متفاوتی دارم، خیلی اینتروورتدم، دوست دارم دنیای خودم باشم، مدیتیت میکنم، خیلی آرامش خودم خیلی واسم مهمه و خیلی آدم دیسیپلینی هستم. با این شرایطی که دارم خیلی سخته که بخوام برم مثلا یکی بهم بگه که این کارو بکن اون کارو بکن فلان. شاید تو یه برهه زمانی واسه اینکه اکسپریانس رو به دست بیارم بکنم، ولی چیزی نیست که من لانگ ترم بخوام بکنم. من نمیخوام اون آدم باشم. و من گفتم خب این بهترین کاری که من میتونم بکنم واسه خودم اینه که نه تنها واسه خودم، واسه بقیه هم، اینه که من اون چیزی که نیستش رو درست بکنم و آدمایی که مثل من هستن و هایر بکنم بیان با من کار بکنن که ما بتونیم، من در واقع به اون اپورتونیتی که خودم نتونستم پیدا بکنم و بدم، اونا هم در ازاش واسه من کار بکنن. ولی خیلی کار سختی بوده سوفار. یعنی من با جنریشن جنزی دارم در واقع، اونان که من باشون کار میکنم و خیلی مشکل خیلی بزرگی دارم، سخته واسم کار کردن به خاطر اینکه باز خیلی راحت همه چی رو میخوان به دست بیارن. نمیدونم سیستم کاری اینجاست، مردم اینجان که اینطورین یا کلا الان جنریشن، چون من جای دیگه کار نکردم چند سال گذشته، ولی الان طوری شده که این بیزینسی که من درست کردم با تمام این فاوندیشن سالیدش، با تمام اکسپوژر و ایمیج خوبی که داره، یعنی پرسی که من گرفتم تو این همه سال، واقعا همه چی خوب، ولی از نظر بیزینس کمپانی انترپرنور من اینجا خوشحال نیستم. خیلی برام سخت بوده، تو زحمت کشیدم، تونستم به یه جایی برسونمش. تنها نیستی تو این قضیه. آره میدونم نیستم، ولی مشکل من اینه که من توی یه صنعت، نه من ولی من فکر میکنم نظر شخصی که یه آدمایی زیادی صحبت کردم دیگه، به خاطر همون بردن، چون دیزاین با اسمت هم تا میخوره و یه حالت تو رپرزنتیو یه چیزی هستی. اینو ببین، تو وقتی میخوای پول دراری با میخوای یه نیازی از مشکل آدم‌ها میخوای حل کنی. مثلا اولین چیزی که ما تو دنیای بیزنس یاد گرفتیم اینه که you're solving a problem. تو یه مسئله مشکل داری حل میکنی. حالا این حتما نباید مثلا نمیدونم مثلا دوله دستشویی بگیر بری بازش کنی، یا فشن هم همینطور. یکی نیاز به نشون دادن خودش داره، یکی نیاز به خودش رو یونیک نشون دادن داره، یکی نیاز به این داره که خیلی تر و تمیز و با کلاس به نظر برسه، یکی نیاز، یعنی همه اینا از یه حل یه مسئله است. و یکی اینو میخوای حل کنی و بعد میخوای به تعداد کافی از اون تارگت مارکت آدم پیدا بکنی و بعد اینو هی به صورت مکرر هم بهشون بفروشی. حتی مثلا آرگومنت وجود داره که تو اگه کوالیتی لباسات خیلی بالا باشه یارو یه بار میخره تا 20 سال دیگه هم خراب نمیشه. مثلا میگم یعنی منظورم که از این زاویه اگه بخوای بیزنسی به قضیه نگاه بکنی مسئله وجود داره. تو الان سایتت رو شاپیفای ران میشه احتمالاً یا چی؟ نه روی وردپرس، روی اسکوئرسپیس. بعد الان از زاویه مارکتینگت، یعنی الان تو دوریان هو رو چجوری پیدا میکنن؟ یعنی جدا از حالا اینستاگرام شخصی تو اینا، میخوام ببینم تیپ مشتری که داری چجوری تو رو پیدا میکنن؟ آیا ریتنشن داره؟ خیلی word of mouth، این به اون میگه، اون تنه اون دیده، خیلی بیشترش اونجوری بوده. و فکر میکنم اینستاگرام خیلی ها دیدن. حالا خرید میکنن، تا خرید تکراری داشتی یه دوباره یکی دیگه یه چیزی. آره خیلی از من بیشتر کاستمرها مثلا همشون دوباره هر سیزن اومدن من خرید کردم و بعضی موقع من دیوونه میکنم چون من رگولارلی لانچ نمیکنم. مثلا درستش اینه که تو در سالی 2 بار اسپرینگ سامر فال وینتر کالکشن بدی بیرون. کالکشنت هم بعد مثلا 1.5 سال 2 سال جلوتر از اون چیزی که حالا هستش باشه، یعنی برای 2 سال دیگه درست بکنی. و خیلی اون سرعتش تاکسیکه، یعنی اینقدر تو باید کار انجام بدی تو بره زمانی کم که اصلا خیلی زیاد میتونه باشه. من اون کار نکردم. من کالکشنم و موقعی که آمادگی شد یه جورایی داشتم لانچ کردم و چون آدمی هم هستم که همه چی دوست دارم خیلی خوب باشه، نمیزنم از کار. خیلی سخته که همه چی خوب باشه، آماده باشم بخوام اونو لانچ بکنم. چی باعث میشه که یهو بریک اوت کنی همین به اصطلاح؟ اینی که میگی میدونم برند دوریان هو یه روزی به اونجا میرسه،
به نظر چه اتفاقی ببین مثلا خب آخه وقتی که خودم و چند سال گذشتم و نگاه میکنم میگم توی ببین مثلا من اومدم یه کشور جدیدی سال 2015 سنم هم کم نبود خیلی توی 15-16 سالگیم نبودم. توی مدت کم تونستم خودم رو به یه جایی برسونم. مثلا سال 4 لانچ برندم رو تو فوربس فیچر شدم. جایزه بهترین دیزاینر سال گرفتم. کلابریشن رستوران نوبو تورنتو رو من یونیفرمش رو دیزاین کردم. این یه روز واسه من یک دریم بود. منو نایکی پارسال برد هدکوارترش. من توی هدکوارتر اصلا انقدر واسم عجیب بود که اونجا باشم. میگفتم من توی هدکوارتر نایکی با تیم نایکی تور گذاشتن. اینجا سالن مایکل جردن هستش، اینجا سالن سرنا ویلیامز. اصلا انقدر واسم عجیب بود. میدونی وقتی که تو خیلی کار میکنی، بعد دریم بزرگ داری، وقتی که تمام این چیزایی که تو یه روز واسط خیلی بزرگ بود وقتی اتفاق میفته دیگه، از نظر فکر کنم اسپریچوالی تو به یه جایی میرسی که اصلا میگی اینه اون. حتی میتونه خیلی هم کوتاهه ها، به خاطر اینکه اوکی 5 دقیقه بعد دوباره back to the real life، میدونی همه چی دوباره سخت میشه، بدو میشه. ولی همون زمانهای خیلی کوتاه که تو خودت چون خودتی فقط میدونی که چقدر زحمت کشیدی که به اینجا برسی، نه پارتنرت نه خانوادت، هیچ کس تو زندگیت نمیتونه بفهمه که تو چی کشیدی تا به اینجا برسی. هر کسی یه چی میگن یه نظری در مورد اون بره زمانی تو داره و وقتی اونو تجربه میکنی دیگه واسط همه چی انگار که امکان پذیر میشه، دنیات بزرگتر میشه، آرزوات بزرگتر میشه. همون بهت گفتم ویژن بزرگتر. من الان توی استیجم که خب دیگه کانادا واسم نمیدونم دیگه بیشتر، واقعا نمیدونم بیشتر از این چیکار من باید بکنم که بتونم کانادا موفق بشم. و اینکه تو مدت کم به یه جایی برسی بعد کامپتیتور درست نداشته باشی یه ذره من اذیت میکنه. من دوست دارم که توی جایی باشم که آدمای موفق تر ببینم، اینسپایر بشم که بتونم منم ادامه بدم. چون که همه فکر میکنن من I made it، میدونی من رو کاور بودم، ولی واسه خود من چون چالنجامو میدونم، چون میدونم که بابا من هنوز مثلا کاری نکردم، هنوز بذار به اونجا برسم، بذار مثلا حداقل اکسس به یه سری چیزا داشته باشم که کار منو سموت‌تر کنه، راحت‌تر بکنه. ببین اون موقع چیکار میکنم من، هر کاری که کردم با بدبختی‌ها و چالش و بعد این کار گرونه. سویل واقعا لباس درست کردن تو کانادا گرونه. یعنی تو اینکه همین که بتونی فقط تولید بکنی بعد زندگیت هم بکنی، حالا پول تیم عکاسی و لوک بوک و همه اینا رو هم بدی، سخته بخوای چند سال. وقتی که همه اینا رو میگذرونی و تمام این آرزوات برات چیز میشه دیگه، به یه جا میرسی که میگی خب حالا دیپرس میشی. من جایزه بردم باور، یعنی اصلا به هر کی همه میگن اوه مای گاد، اینجا هم که خب همه دنیاشون کوچیک فکر میکردن احساس یه جوری بهم واقعا بعضی موقع نه یه جوری فکر مثلا یه جوری بهم کامپلیمنت میدادن و اصلا فکر میکردم که آقا اسکار که نبردم که حالا مثلا یه جایزه، ولی خب it's a big deal اون چیزی که بردم واسه همه. بعد از اون من انقدر بهم همه اتنشن دادن و اینا که من اصلا یهو خودم هم همیشه اون رو دوست داشتم بگیرم، ولی خب وقتی که گرفتم شاید زودتر از اون چیزی بود که فکر میکردم اکچولی میرم بگیرم. دیپرس شدم 6 ماه. من نمیدونستم که زندگی چیکار میخوام بکنم، ولی این چند سال بهم یاد داد که چطوری پیوت کنم. پیوت به فارسی چی میشه؟ ما خیلی پیوت رو استفاده میکنیم، یعنی آره اوکی پس اگه میکنه یاد گرفتم که چطوری پیوت کنم. آره تغییر مسیر بدم. به نظر من اونم دوره کووید من در واقع یاد گرفتم توی زندگیم، چون من بیشتر بیزینسم سلف تاته، یعنی من خودم یاد گرفتم، خوندم، پادکست دیدم، نمیدونم گوش کردم. وقتی پیوت کردن یاد میگیری دیگه برات خیلی راحت تر میشه. اصلا میدونی چون بهش
وزن میدن، تو میدونی تغییر مسیر وزنی داره، خودش یه مهره‌ای تو بازیه. آره. دیگه اسمش نمیذاری وای من اشتباه کردم، اشتباهمو عوض کردم. میدونی میری تو بازی که فقط پیوت کنی، تو میری اصلا لازم داری همه اون اشتباه رو باید بکنی دیگه، یعنی باید بهتره که اون اشتباه رو بکنی همه رو. ببین من همینو دارم میگم، من میگم تو صنعت، تو هر بیزنسی تو اول باید یه گاو شیرده پیدا بکنی. خب مثل گوگل اومد، این گوگل ادز رو درست کرد، گاو شیردهش در اومد، بعد دیگه شروع کرد حالا مثلا آره بهش میگن کشکاو دیگه، حالا فارسی شما میگیم گاو شیرده. آره و تو این کشکاو رو که پیدا کردی، حالا برو جیمیل امتحان کن بزن، برو گوگل کلندر رایگان بزن، برو نمیدونم جیمیل بزن، یوتیوب حالا برو بخر پول داری نمیدونم. یعنی این کاری که میکنی بعدا میتونی شروع کنی. حالا اون ما بدبختیمون اینه که از اول میخوایم این کارو بکنیم. یعنی از اول که این کشکاو رو نداریم همه این کارا رو بکنیم. میدونی واسه همین من دارم میگم شاید تو برندت یه دونه آیتمت هست که یه قانون 80-20 هم داریم دیگه، میگه آقا 20% پروداکتات میتونه ریسپانسیبل برای 80% رونیو کل محصولاتت. میدونی و احتمالاً تو هر جا بری الان اینو میبینی، تو کانادا گوس بری میبینی، تو H&M بری میبینی اینو، احتمالاً مثلا 20% پروداکت‌ها ریسپانسیبل برای 80% رونیوشون. میدونی یا 20% دیزاینرها باعث رونیو 80% کل کاراشون میشه. یعنی این قانون 80-20 رو تو همیشه نگاه بکنی همیشه وجود داره و تو باید دنبال این 20% بگردی الان. میدونی و به نظر من الانم که داریم با هم دیگه صحبت میکنیم، خب بزرگترین چالش هایی که داشتیم همین بود که خب استارتاپیم، تازه شروع کردیم، نیرو نیست، عکاس نیست، این نیست اون نیست، ولی داداش الان AI هست و من اتفاقا برای فشن دیزاین خیلی اکسایتدم. یعنی الان تو هم من نمیدونم چقدر دیدی، دوست دارم مثلا یه سشن بشینیم مثلا با هم دیگه اصلا روش کار بکنی. یعنی مثلا تو لباس تو بده بهش. الان من نمیدونم این فیچر جدید گوگل رو دیدی که لباس تنت میکنه؟ نه اصلا کرکو پرت میریزه. کاش لپتاپ جلو بود همینجا با هم شیر اسکرین میکردیم. ولی یا من اگه استودیو مثل آدم درست کنم اونجا باید اسکرین باشه جو روگنی بندازم روش. ولی تو الان تو گوگل میتونی لباس بخری و اینطوری با دستت میزنی، یعنی میاد تو تنت ولی قشنگ با سایزت با اندازت قشنگ تر و تمیز. یا الان میتونی کاتاتو درست بکنی، یعنی یا مارکتینگ متریال که اصلا مخصوصا اگه پروداکت داشته باشی. یعنی تو الان میتونی AI اینفلوئنسر درست کنی لباسای تو رو بپوشه و الان تو خودت داری این کارا رو میکنی. ولی الان اتفاقا اینجوریه که اگر اتفاقا تیمت خیلی بزرگ شده بود الان با دونه دونه اینا رو میدادی بره یا اینا رو استخدام میکردی. و به نظر من الان اتفاقا خیلی فضای جالب و درستیه برای اینکه بخوای بازی AI رو بری توش، تیمتو کوچیک نگه داری، یک کم از پروداکشن تو اینا رو بذاری روی وزن مثلا مارکتینگ، اتوماسیونت، اینا بر روی AI، فوکستو بذاری رو دیزاین، گاو شیردت رو پیدا بکنی. اول سالو دس کاری که منم الان دارم میکنم دیگه. یعنی اول اون بیا اول مشکل پول در آوردن، زنده موندن و حل کنی، سروایو بکنی. آره این هرم مرزا رو آره بعد شروع میکنی. آخه تازه میتونی فکر کنی، میدونی تازه نفس میکشی، تازه میتونی فکر کنی، تازه میتونی بشینی ببینی خب چیکار حالا بکنم با حاله. و بعدش رو عادات میتونی مثلا من خودم حوصله ندارم. یعنی مثلا منم اگه اینجوری بودم که اگه تیم بزرگ داشتم مثلا همین پادکست رو میتونستم 10 برابر این سایزی که الان هست بکنم. چون مثلا تامنیل گذاشته، من الان تامنیلامو دیگه اینوستر میخواد. آره مثلا در حد 5 دقیقه تامنیل مثلا خودمونم ادعامونه که همه اینا رو رفتیم استادی کردیم و اینا، ولی خب کار داره. این مثلا تو باید تامنیل بذاری، بعد ای بی تست ستایی بکنی، بعد یکیش که گرفت همونو ورد داری از اون دوباره 3 ورژن دیگه بسازی، دوباره 3 ورژن دیگه روش ترای بکنی. یعنی it requires a lot of مثلا experimentation و back and forth. ولی تیمم خیلی کمک میکنه دیگه. تیم درست نیست. منم یکم بزرگترین مشکلم اینه که تیم درست نیست. مخصوصا منم شخصی اصلا یه جوریه که من خیلی آدم جدی ام تو کار، خیلی نایس هستم معمولا با آدما تا جایی که اشتباهی پیش نمیاد. حالا اشتباه پیش میاد اوکیه، ولی وقتی که آدما سعی میکنن فکر کنم مثلا من اسکلم میره مخم دیگه، اصلا دیگه نمیتونم تحمل کنم. و چیزی که من اذیت میکنه اینه که نمیخواد کیشکی کار بکنه، یعنی واقعا نمیخواد کار بکنه. آره. و من اصلا واقعا نمیتونم بفهمم که چطوری مثلا
آدمای اینقدر جوون به جای اینکه الان مثلا اینقدر انرژی داشته باشه بره یاد بگیره بخواد رشد بکنه اینقدر اصلا هیچی براش مهم نباشه و این کلن ذهنیت و سیستم زندگی اینجا کانادا که همین فقط زندگی کنیم و یه 9 to 5 بخوریم بمیریم پول مورگج بدیم بدبخت تا آخر میدونی یه لایف استایلی هست اینجا نه حالا بدبخت باشی خیلی هم کانادایی‌ها خوشبختن خیلی خوب زندگی میکنن ولی یه چیزی اینجا هست که منو اذیت میکنه انترپرنور فرندلی نیست اینجا اصلا نیستش و آدما اکثرشون هم خیلی میخوان که اصلا واسهشون مهم نیست دوست دارن که همون یه زندگی خیلی سادهشون داشته باشن و حالا مثلا سالی 2 بار هم هر جا میتونن برن ببینن مردم خیلی تشنه این نیستن که برن مثلا دنیا رو ببینن یاد بگیرن در مورد کشورهای دیگه مثلا خیلی مال کشورهای دیگه دیگه همه ایمیگرنت اینجا ازشون میپرسی خانوادت باهاتن خانواده‌ام اینجا نه واسهشون مهم نیستش که کجایی هن اصلا زبونشو حرف بزنن خیلی ببین ولی به نظر من دارم بهت میگم الان یه سری اسکیلایی اگه یعنی آن تاپ این که فشن دیزاینری اگه مثلا چه میدونم مارکتینگ دیجیتالت حالا ببین همه چی هم سوشال نیست سوشال هست ولی همه چی هم نیست میدونی یا حتی اگرم سوشال هست حالا چنل رو چطوری مچی بهتره کنی میدونی حالا هی ریل بسازم کلی هم تکنیک های مثلا چیزی پشتشه دیگه حالا این میگم این ای بی تست رو بکنی هوکر رو درست بکنی از این ور ترافیک رو درست کنی روی وبسایتت گوگل پیکسل بذاری یا فیسبوک پیکسل بذاری که بتونی روی تارگتینگ بکنی کسایی که اومدن تو سایتت رو ترک کنی رو این کوکی ها ببینی دیگه رفتن چه برندی رو خریدن بعد بفهمی با کدوم برندت اوورلپ داری میدونی حالا یه سری دیتاهای اینطوری یعنی یه مقداری اگه بری تو اون بازی بعد شروع کنی برای شاید بعد برای مخاطب دیزاین کنی به جای که بگی آقا این سلیقه منه اینی که من میگم بیا بخر که وظیفت هم البته همینه ولی شاید یواش یواش به خاطر اولش باید شروع کنی بگی آقا باشه من این مخاطبه رو پیدا کردم فهمیدم چی دوست داره برای تو هم یه چیزی درست میکنم میدونی چون من میگم من آیتمایی که توی اینستاگرام تا وبسایت رو نگاه کردم اونا الان کاملا منطقیه اونایی که تو چیز مثلا یوتیلیتی روزانه نیست تو بخوای بری تو سایت خرید کنی بگی من فرقا میخوام بخرم میدونی چرا خیلی شلوارای مثلا کارگو پنسام هستش که خیلی یکی از پرفروش‌ترین آیتمامه یه دونه جکت دارم وارسیتی جکت هم که فکر کنم بیشترین پیسیه که میفروشم اینا رو اوورلی میکنم وقتی حرف میزنی رو حالا روشون بعد نه ببین آره خب چیزی مثلا تیشرت نیستش که حالا مثلا خیلی چیز راحتی باشه بگیری ولی یه برندیه که یکی ببینه یا خوشش میاد یا خوشش نمیاد خیلی یارم تجربه شخصی خودمه خیلی یارم اومدن تو ایونت هم یا وقتی که حالا مثلا پیسون جلوشون بوده پوشیدن و خیلی حال کردن بعد از اینکه پوشیدن به خاطر اینکه کلن برند من خیلی بولده و هر کسی شاید اولش ببینه بگه من که اینو نمیپوشم ولی بعد که میپوشن میبینن که این چیزی که همیشه به خودم میگن فقط مثلا تن خودت خوب نیستش مثلا ببین چه مثلا تن من خوبه میخرن بعد من اینجوری هم که چون پیسای من قیمتاشم خیلی پایین نیستش میگم ببین مثلا چقدر خوششون اومد خرید و این اتفاق خیلی افتاد به یه جا رسید که من گفتم خب وقتی اینقدر آدم خوششون میاد میخرن این برندی نیستش که فقط بخواد الکی به چرخه و حالا یه برند باشه چند سال بعدم کویت کنه من هدفم از برندم اینه که واقعا بتونم خیلی تعداد زیادی آدم بپوشن حالا یعنی مینستریمش میخوای بکنی؟ مینستریم نمیخوام بکنم ولی دوست دارم که یه ذره اکسسیبل تر باشه. به کدوم برند سعی میکنی شبیه تر باشی اگه بخوای اس بیاری؟ مثلا کیت اسپید توری مثلا نمیدونم دیور توری نمیدونم به چه برندی سعی کنی مدل کنی فالو کنی حداقل مدل کنی. مثلا یکی از برندایی که خیلی باش حال میکنم کیت سوپره. من الان خب بیشتر برندم الان منزور هستش یعنی بیشتر هم مشتریان پسرن هم نه بابا جدی؟ آره من بیشتر الان تمام میگم با تمام ام بی یا بیشتر کلاینت من الان پسرن و
خودم هم مثلا بیشتر این لباسی که پوشیدم کاملا پیرمردونه است، شلوار کارگو پنس، خیلی لباس پسرونه است در واقع. مثلا پیرمردونه‌ای دارم که یه سال انقدر از اون من فروختم که مجبور شدم هیچ وقت این کار نمی‌کنم، ولی گشتم که اون پرینتر رو پیدا بکنم چون همه خیلی خوششون میومد و تونستم از یه ورهاوس دیگه یه جای دیگه پیدا کنم تو آمریکا، برام شیپ کردن. جالبه. الان من دارم نگاه میکنم، حالا اینا رو توی وب اسکرین شیر هم میکنیم. ولی چجوری توضیح میدی خودتو؟ سخت توضیحی. چیز دیگه، یه برند آوانگارد استریت وره ولی آوانگارد، یه سری مثلا شاید اوورسایز تره، دیتیل بیشتر داره. مثلا اجازه بزنم، پرسونای بایرات کیا بودن تا حالا؟ این اگه بخوای بگیشون مثلا کیا ازت خرید میکنن، چه تیپ آدمایی خرید ازت کردن؟ ببین خیلی رندومه اصلا، یعنی نمیتونم بگم مثلا کلاینتلم چجورین. اینجوری بهت بگم که از یه دونه خانوم یکی بهترین کاستمرام فکر کنم کلاینتام، این یه خانومی بوده که قبلا دکتر بوده الان دیگه نیستش و نه ببخشید دکتر نبوده، استاد دانشگاه بوده و خیلی هم کیوته، یعنی فکر کنم چند سالشه، مثلا 71-2 سالشه و خیلی فشن دوست داره. بعد این من اولش فالو کرده، کامنت میذاش، رفته بود رستوران نوبو عکس گرفته بودش. من الان اومدم رستوران نوبو اینجا فیوریت دیزاینر خیلی دوست داشت منو ببینه، اینجا هم زندگی نمیکنه. این برای یکی از ایونت های من فلایت گرفت که بیاد که صبح مثلا منو ببینه. بعد خب برای من یه دونه کالکشنم از بسکتبال اینسپایر شده بود، یه دونه ماگ بسکتبال آورده بود، گفت من اینو برات آوردم چون کالکشنم همون کالکشن که گفتی آف کورت، اون از بسکتبال اینسپایر شده دیگه، اسمش به خاطر آف کورت. اون یکی از مشتریامه مثلا که خیلی هم دوست داره، چند بار اوردر داده و خیلی دوست داره، میگه من همیشه دوست دارم همه پیسای تو رو داشته باشم. بعد یه دختری هستش که 15 سالشه، ایژینه، خیلی با مامانش همیشه من خرید میکنم و من مجبورم همه چی رو برای اون پترنش رو عوض کنم به خاطر اینکه خب سنش کمتره، یعنی از 15 سال تا 72 سال. مشتری آقای مثلا 60 خورده ای ساله دارم چند تا که خیلی دوست دارم، مچینگ ستای منو میگم همه جور آدم همینو هست. میگم اینو باید فیکس کنی، این خوبه. نه این خوبه، این اتفاقا میدونی من همیشه اینو نمیدونی میخواستم کجا اگه $100 داری نمیدونی مارکتینگ تو رو کجا بذاری، میخوای رو $1 رو همه میخوای بذاری. نه ببین به خاطر اینکه آخه الان دیگه فشن واقعا دیگه اصلا داره ایجلس میشه. نه قبول دارم، حالا تو اگه $1 میلیون داری رو هر کدوم از این تارگت مارکت $1 میلیون بذار، خب ولی الان اگه بخوای اون گاو شیرده رو پیدا بکنی چالنجینگه برات. ببین همین دارم بهت میگم، برندت یه برند یونیکیه. You might be on top of all the fashion magazines, you would never be on top of Forbes magazine. میدونی چی میگم؟ یعنی تو عدد ممکنه توی باحالی و مشتیگری و لوتیگری ببری، ولی آخرش میخوای پول دراری دیگه، پول هم داری میتونی گندش بکنی دیگه. برای اینو چون اینو واقعا یه جوری دارم بخواد این منم آخه منم همین رو گیر کردم. میدونی منم همیشه بین اون آتنسیتیه و اون آتنتیک بودنه و اون دیزاینر بودنه و اینو اول باید ببریش به یه سمت، چون بیزنسش خوب، بیزنس خوبم سخت، بیزنس خوبی آب هستش، آب باید بفروشی. آره ولی خب همون مثلا بعضی موقع ها توی نمیدونم مثلا برای خود من این بیزینس لباس شاید سخت‌ترین چیزیه که من میتونم انجام بدم، این تولید لباس. من به راحتی من الان مثلا از روی با کلی برند کار میکنم که فقط واسهشون کانتنت درست میکنم و خیلی هم پول خوبی به من میدن، منو مسافرت میبرن، بین پرنسس واقعا با هم رفتار میکنم. من میتونم به راحتی فقط برند لباسم بذارم کنار و درآمد خیلی خوبی داشته باشم، یک کانتنت کریئتور، چون کار کریتیو کریتیو دیرکتورم من با خیلی برندها به عنوان کریتیو دیرکتور کار میکنم، به عنوان استایلیست کار میکنم، ولی این برند لباسه واسه من خیلی پشنه، خیلی دوست دارم این کارو بکنم
و اینو میدونم که تا زمانی که کانادا بمونم اون سود مالی که میخوام از این برند داشته باشم و اینجا نمیتونم داشته باشم به خاطر تمام لیمیتیشن هایی که دارم. یعنی من الان باید هزینه‌ام بالاست. هزینه‌ام وحشتناک بالاست. یعنی هزینه‌ام خیلی بالاست و اصلا خوب نیست که اینقدر هزینه من بالا باشه. یعنی یه جورایی من این همه کار میکنم، خب چرا نتونم هزینه‌مو بیارم پایین؟ و تو چند سال گذشتم چون من همش داشتم کالکشن درست میکردم، کووید بود، بعد اصلا انقدر کارم زیاد بود، کلابریشن داشتم، هیچ وقت اینو نداشتم که یه ذره چیل کنم ببینم اوکی خب حالا what's next. تو اینونتوری داری؟ یعنی مثلا باید اوردر رو بگیری بعد بری شروع کنی درست کردنش یا از این 10 یه تا سری از چیزا رو اینونتوری دارم، یه سریشون مید تو اوردره. آره بیزنس سخته، کلا بیزینست سخته. آره بیزنسم سخته به خاطر اینکه ببین بیزینس من تنها حالتی بود که من میتونستم اینجا داشته باشم. یعنی اگر که این سیستم رو برای خودم درست نکرده بودم هیچ وقت من نمیتونستم مثلا یه برندی مثل برندی که توی مثلا چه میدونم یه جای مثل پرتغال یا اسپانیا داره درست میشه که نزدیک به تمام پروداکشن، بهترین پروداکشن های بیسیکلی دنیا با قیمت حالا خوب، نه خیلی ارزون نه خیلی کم، نه خیلی ارزون نه خیلی زیاد. کانادا واقعا جای بدیه واسه اینکه تو فشن باشی. یعنی من همیشه اینو میگم روی اینستاگرام خودم که اگر آپشن دیگه ای دارین کانادا نیاین، واقعا نیاین. کانادا اون چیزی که از دور بهت میفروشن، اون ذهنیت از کانادا واقعا درست واسه من درست نبوده. من یه پرانتز وا کنم چون چند بار قبلا هم گفتم ما داریم راجع به دوباره قشتی که میخوان آنترپرنور باشن یه چیزی بسازن. نه واسه همه. آره میخوام یه زندگی کنم، یه زندگی تو بکن. دقیقاً. آره یه سری ممکنه بیان اینجا و واقعا هم خب کانادا جای خیلی خوبی از خیلی لحاظا واسه مخصوصا ایرانی‌ها که خب خیلی شرایط سخت زندگی میکنن. بستگی داره تو زندگی چی می‌خوای دیگه. بستگی داره تو زندگی چی می‌خوای. ممکنه کانادا واسه یک آدم بهترین جا باشه. ماهیگیری عالیه کانادا. مثل هم دقیقاً همونطوره که یه جای مثلا آمریکا ممکنه برای یکی خیلی خوب باشه برای یکی بدترین باشه. بعد آدما برن اونجایی که واسهشون خوبه رو پیدا کنن، اونجایی که هپی‌ان، خوشحالن پیدا کنن. ببین دمت گرم دوریان، خیلی حال داد. من میگم من هدف من بیشتر از اینکه هم دوست داشتم باهات صحبت بکنم این بود که میخواستم واقعا یه مقداری زیرو بم این اینداستری فشن رو بفهمیم. همین که خب چون تو اینستاگرام داشتم فالوت میکردم و اینا، این احساسه رو یعنی فکر کنم خودت به منتقل کردی به مخاطبت که یک چقدر مثلا داری تلاش میکنی، کوشش میکنی، انتظار ساپورت به هر حال داشتی و تو استوریات مثلا دیدم که مثلا اینطوری بود که آقا تو دوز مثلا اونا که ساپورت نکردین، تو دوز اونا که حتی لایک نکردین، حالا که مثلا من اینجا فیچر شدم حالا تازه مثلا دارین این کارو میکنین، یا حالا مثلا مسائل کانادا. ولی من اینجوری هم که اینم دوباره جزئی از بازیه دیگه. یعنی این همون پیوته که داری میگی، شاید پیوته و شاید کانادا تا الان خوب بوده همونطوری که برای منم خوب بوده. یعنی منم الان خودم امام قره کانادا ما الان دارم میرم دبی. از روزی هم که رسیدم اومدم کانادا میخواستم نیام، یعنی از کانادا خیلی میدونستم اینجا دستینیشن آخر من نیست. ولی پیوت دیگه تا الان برام کار کرده دیگه. اگه تا الان نرفتم بخاطر این کار کرده برام، میدونی، بعدش هم کار میکنه و به نظرم آدم باید هی رشد بکنه، جاشو عوض بکنه. و من به نظر من تو اینداستری خودت هم تو الان خیلی خیلی کارهای دیگه همچنان میتونی بکنی که لزوما لوکیشن لیمیتد نکرده. میفهمم کانادا هزینه‌ات بالاست، کاراش بالاست، ولی اصلا من اگه جای تو بودم چیکار میکردم؟ الان همه عکسامو میدادم به همین چت جی پی تی، حالا مدلای ترین شده ترم داریم، خب میگفتم آقا این منم، این لباسای منه، 10 تا دیگه از این به من طرحای مختلف بده، 10 تا طرح جدیدم میذاشتم تو وبسایتم، 10 تا طرح جدید دارم میزدم، همونایی که خودم خوشم میومد رو اینستاگرام هم میذاشتم، میگفتم اینا نیو کالکشن، هر کی اوردر تازه میرفتم میساختم. میدونی، یعنی خیلی از این کارا میشه کرد. دوریان هو پلاس بزن مثلا. نه ببین پروداکشن خیلی مهمیه و من پروداکشنم خیلی سخته اینجا و تو اگه دسترسی به پروداکشن خوب داشته باشی هر آن هر چیزی رو میتونی تولید کنی. امروز اینو میخوای اینو درست میکنی، فردا اونو میخوای. اینجا
تولید خیلی سخته. مثل ایران واقعا نیستش که من چون ایران سالا کار کردم، ایران میری خیاط برات 3 سوت میبره میدوزه اتو میکنه کامل بهت تحویل میده. اینجا نیست. اگه باشه مثلا ساعتی چقدر ازت پول میگیرن، مثلا نمیتونی افورد کنی بخوای بری برات یه چیزی درست بکنن. آره نه کامل میفهم. ولی آره پیوت کردن مهمترین چیزیه که من که دارم باید زندگی میکنم، به خاطر اینکه واقعا دیگه به یه جا میرسی که یاد میگیری که هر چیزی خیلی تکونت نده دیگه، نه اون خیلی خوشحالیه و دیگه سر شدی و بعد سر نشدی دیگه، یاد گرفتی اموشنتو کنترل بکنی. آره. ولی یاد گرفتن فقط با اتفاق افتادن نمیفته. کمتر شده اون زمانی که خودتو چیز میدی عذاب میدی، اون خیلی کم میشه و اینو نمیتونی ولی به کسی بگی. نه چونش که نمیفهم. نه اصلا آخه نکتهش اینه که یارو بشم مثل بچگی دیگه، آقا دست به این نزن، تا نزن این دستت نسوزه، حتی بدونیم بزنی میسوزه، باز میخوای ببینی سوختن یعنی چی دیگه، میدونی؟ یعنی منم الان مثلا اینجوریه که اگه میدونستی هم باز فایده نداشت، باید رو اتفاق میفته و فقط هم با انجام دادن اتفاق میفته. آره هر کسی هم تجربه خودشو داره دیگه. چیزی که برای یکی کار میکنه لزوما برای کسی دیگه ممکنه کار نکنه. و خیلی آدما، من چیزی که توی فشن متوجه شدم، خیلی از آدما هم دیگه من کپی میکنن دیگه، مثلا برندر که میزنن اولش میرن نگاه میکنن بقیه برندها رو، همینطوری اینو از اون میگیرن اون از این، خیلی این کارو میکنن و تا یه حدی هم ممکنه برن جلو ولی دیگه استاپ میکنه. به خاطر اینکه اولا اگر که از اون برندهای خیلی بزرگتر داری کپی میکنی که اونا آردی اینقدر اکسس دارن به همه چی که میتونن خیلی خیلی در سطح بالاتر از تو بکنن، اگرم که انقدر کریتیو نیستی که با آدم کریتیو بتونی کامپیت بکنی، از اون طرف اونا که کریتیو ترن از تو میزنن جلو. یعنی تو توی یه جایی میمونی که دیگه رشد نمی‌کنی. و نمیدونم، به نظر من اصلا تو بعد خودت پیدا بکنی اون چیزی که واسه تو جواب میده، واسه رشد تو میشه، اینسپایر بشی، یاد بگیری، بری بخونی فلان، ولی خودتو مثل یه کسی دیگه نکنی، لوک بوکتو مثل یه آدم دیگه نکنی، اون هر کاری کرده تو هم نه همون کارو بکنی. پیدا کن ببین واسه تو چی خوبه. و همه که نباید مثلا بوت جقه بکنم، ممکنه مثلا واسه تو اصلا تالنتت استعداد توی چیزای خیلی فیوچریستیکه، مثلا خودت باید پروداکتایز بکنی دیگه. دیگه برو پیدا کن ببین تو چی خوبی، اون پیدا کن تو چی خوبی مهمترین چیزیه که تو زندگی نیاز داری واسه اینکه این کار رو بکنی. چون وقتی فهمیدی که تو چی خوبی دیگه بعد میفته توی اون دوره، حالا ترای بکنی، سخت کار بکنی و بعدم به اونجا میرسی. یعنی حالا ممکنه به اونجا برسی اون تو رو به یه جا دیگه هدایت کنه، خیلی موقعی میشه ولی میرسی. پیتر تیل یکی از بزرگترین اینوستورهای دنیاست و کسی هم که خیلی ارلی هم تو جزء پیپل مافیا بود، یعنی کسی که مثلا بعداً رو یوتیوب و فیسبوک و همینا پول گذاشت. میگفت سوشال نتورک بعدی مارک زاکربرگ نیست، نمیدونم یا یوتیوب بعدی توسط پسری که ساخته شده نیست، یا مثلا کمپانی بزرگ بعدی مال انویدیا جنسن های نیست. و میگفت اتفاقا وقتی اینا رو میری کپی میکنی نفهمیدی، چون اینا که خودشون نرفتن که دیگر رو لزوما کپی کنن، اینا رفتن ورژن از مال خودشون رو درست کردن. پس کپی کردن بقیه واقعا کار درستی نیست. میتونی پروسس هاشون رو یاد بگیری، ایمپلیمنت کنی، ولی آخر باید تاچ خودت بندازی روش. دقیقاً. دوریان دمت گرم، خیلی مشکوک، خیلی حال کردیم. ایشالله تو مدگلا ببینیمت و ایشالله. Let's move to Dubai. باید بریم دبی. شما برو ببین چطوریه، به منم بگو. حالا من که مسافرت میخوام برم دبی، خیلی وقت نرفتم. آره ولی جاش کانادا نیست، من حالا دبی نه ولی میدونم جاش کانادا نیست. شما برو کانادا، برو دبی. آره کانادا سخته، کانادا tough country واقعا. و اصلا چیز پیدا نمی‌کنی برای بچهای دور و برت که بخوام پوشت کنن، پیر پیدا نمی‌کنی. کامیونیتی پوشت بکنن خیلی سخته. همه کامیونیتی که بخوان قور بزنن رو بیش راحت‌تر و سریع‌تر پیدا می‌کنی. آره قور رو که همه میزنن، من خودم قور میزنم، ولی دیگه قور بعد میزنی باید یه کاری هم بکنی دیگه. میدونی اگه مثلا خوشحال نیستی خب بکن برو. حالا بکن برو هم اون راحتی نیست واقعا. خود من الان مثلا
چند ساله نمیتونم تصمیم بگیرم. بعدم کامفورت زونت هست، سنت هم میره بالاتر، هر چی سخت‌تر میشه موو کردنت، ولی دیگه تصمیمی که آدم باید بگیرن دیگه اگه بخوان. دمت گرم، خواهش خیلی میکنم. حال داد. مشتی هستی. خواهش میکنم. فلنگس. خدافظ.